خب رضا، تو فکر کنم واقعا یکی از بی‌درد سرترین آدمایی بودی که تا الان من تونستم باهاش ستاپ کنم و سری راه بیفتیم. خوبی رضا؟ ممنون، مرسی. شما خوبی؟ منم شکر خدا بد نیستم. اوضاعتون چطوره؟ اوضاعمون، منظور از مون حالا چیه؟ ولی اوضاع من که بد ایران همون دیگه. متاسفانه خبرهای خوب خیلی نیست. خوب خیلی نیست که چه عرض کنم، هر روز تا یه چیز جدیدی. صبح که خواب پا میشی مثلا نگاه میکنی یه اتفاقی افتاد، بعد 2 ساعت بعد یه اتفاق دیگه افتاد. خیلی عجیب غریب شده، ولی خب دیگه سعی میکنیم که بگذرونیم ببینیم چی میشه. الان روزمره چطوریه؟ الان تو همچنان میری سر کار، میری دیجیکالا؟ آره، من الان در واقع از حالا تا یه مدتیشون من تازه حالا دوران تحصیلات که حالا میخوندم پزشکی میرفتم بیمارستان رو تمام کردم. الان تو این چند ماه دیگه فول تایم دیجیکالام و حالا با توجه به مدل کاریمون و اون دیپارتمنتی که هستیم که در واقع بخش ارتباطات دیجیکالا محسوب میشه، یه مقداری حتی روزای تعطیل و شب و نصف شب و اینا پیش میاد. خیلی حالت مثلا 9 to 5 که سر ساعت بری سر ساعت برگردی شاید نداشته باشه، ولی هست دیگه. تقریبا فول تایم من اونجا کارا رو انجام میدم. تو خیلی کارهایی که داری میکنی به نظر من هم جالبه هم متفاوته و کلا من خودم خیلی برام جذابه که وقتی یه سری آدم چند تا کار بی ربط رو به هم ربط میدن و به نظر من همیشه هم یه نتیجه خیلی جالبی آدم توش در میاره. تو تجربی خوندی اصلا، درسته؟ بله. اصلا پزشکی طور خوندی، رفتی کاردیولوژیستی؟ آره، قلب و عروق یا همون کاردیولوژیست. و بعد کار دیتا ساینس تو دیجیکالا میکنی، آهنگم میسازی. باجزد. والا حالا من نمیدونم، خیلی دیدم پادکستاتون رو که معمولا اون فردی که اونجا روبروی شماست حرف نزنه ممکنه مخفول باقی شه. تلاش میکنم بیشتر صحبت کنم، ولی آره موضوع باحالیه برای خودم این قضیه و داستانش هم. حالا من نمیدونم الان جاش هست بگیم نگیم، ولی یه خیلی سریع بخوام ازش رد شم. من خب اولش که مثلا فرض کنید ما اول دبیرستان ما، حالا دیگه نمیدونم الان به سیستم جدید میگن چندم، فکر کنم 9 میشه دیگه. موقع انتخاب رشته باید میکردیم بر اساس حالا علاقه‌مون و حالا یه ترکیبی از نمره‌ای که تو درس‌های مختلف می آوردیم. من زیستم و یادم شده بودم 16 و حالا بقیه درس‌ها مثلا ریاضی فیزیک اینا مثلا خیلی اوکی 19 و نیم 18 و نیم مثلا اینجور چیزا. موقعی که کارنامه‌مو می‌خواستم بگیرم از این معاونمون، معلم زیستمون این بغل نشسته بود، کارنامه‌مو رفتم بگیرم، نگاه کرد معلم زیست یه لحظه ببینه مثلا شاگردش چه کرده، دید که زدش زیست 16 بقیه چیزا خوبه. گفت که خب خدمت شما، حالا انشالله تجربی که نمیخوای بری. گفتم نه خیالت راحت، چون واقعا هم نمیخواستم برم. یعنی من اولش خیلی دوست داشتم به ریاضی و کلاس ملاسای المپیاد ریاضی میذاشتن، من خیلی دوست داشتم تو اونا شرکت کنم. بعد یه سری اتفاقات خیلی عجیب غریب و شاید بی ربط افتاد، تهش تصمیم گرفتم که برم تجربی بخونم، به شرطی که حالا در واقع بذارم برم المپیاد بخونم، که اون مسیر مثلا عادی تجربی و اینو یه خورده اذیتم میکرد موقع به نظرم. و بعد وقتی یه سوال ازت بپرسم، توی این قضیه تجربی که من یادمه توی اون دوره دبیرستان و اینا بود، اینطوری بود که معمولاً اونایی که بچه‌ها که میرفتن تجربی کاملا خانواده تجربی بود، یعنی حالا یا پدر یا مادر یا خواهر، یعنی معمولاً ریاضیات چون کسیشون تجربی نبود ریاضی بودن. تجربی‌ها معمولاً یه نفرشون اینطوری بود. تو هم تو خانواده‌ت اینطوری بود؟ من خانواده مادریم تقریباً یه بخش زیادیشون پزشک و مثلا حالا یا داشتن پزشکی میخوندن یا پزشک بودن، داییام پدر بزرگم. البته تک و توک هم بود، مثلا یه داییم خب مهندس مثلا عمران بود، سازه در واقع. پسر داییم مثلا مهندسی برق خونده بود رفت کانادا، الان فکر کنم کانادا دیگه. شما درسته؟ دیگه الان اونجا در واقع استاد مکیله و الان من مدت هاست ندیدمش البته. مونتریال. آره بقیه ولی پزشک بودن اون بر، ولی خانواده پدری نه، یعنی بیشتر یه سایده
خانواده این شکلی، ولی خب خیلی جدی همه دیگه مثلا بدیهی بود که میگفتن دیگه باید برید دکتر بشی و گفتم بابا من دلم میخواد مثلا، من حتی اون موقع خیلی موسیقی برام جالب بود حتی، یعنی من یه دور تلاش جدی کردم بذارم برم هنرستان و گفتن که بابا این حرفا چی، هنرستان زشته عیبه و که باشه، ولی دیگه قرار بود تحت هیچ شرایطی نرم، تجربی که رفتم. ولی دیگه حالا بعدش مسیر رفت به سمت ای که المپیاد در واقع بریم با بچه‌ها المپیادی این چیزایی که میخوندن تو کلاس‌ها اونا شرکت کنیم. یه خورده از اون جو تست زدن و کنکور و این چیزای چیز بودم، اذیت میشدم، دوست نداشتم، حال نمیداد و تاش هم شانس آوردم و المپیاد تونستم مدال طلا رو بگیرم که کنکور ندم و دیگه بریم دانشگاه. اون موقع هم به شدت، حالا دوستانی که اون موقع من یادشونه میدونم، به شدت میگفتم پزشکی چیه ای بابا، مثلا فقط میشینی سه چیزای تجربی که حالا میخونی میری تو بالین فقط یه سری کارهای میکنی، نه ساینسی موقع به نظرم میومد داره نه چیزی، و خیلی میگفتم من 100% میخوام برم بیوتکنولوژی بخونم. و حالا یه سری باز اتفاقاتی افتاد که خیلی تو مفصل نمیخوام واردش بشم، تهش رفتم پزشکی. ولی اینا همه توی بک‌گراندش از خیلی مثلا شاید دوره راهنمایی من میشه این بود که دو تا چیز خیلی دوست داشتم، یکی موسیقی و که اون موقع گیتار میزدم بیشتر، والا مثلا تلاشایی هم واسه این که یه مقداری آهنگسازی اینا یاد بگیرم داشتم، و یکی هم برنامه نویسی و نه به شکل جدی، حالا اون موقع بیشتر مثلا کار با ور رفتن با چیزهای مختلف، یعنی هر چیزی مثلا گیرم میومد وری میرفتم دیدم چیه این اکسل مثلا چیه، چرا این فرمول یعنی چی، مثلا این شکلی. بعد مثلا داستان برنامه نویسی هم داستانش از اونجا شروع شد که حالا یه چیزی دیدم اون موقع مایکروسافت چی فرانت پیج یه همچین چیزی بود که آره باش یه همینجوری صفحه HTML میشد بسازی. بعد برام همیشه یه چیز عجیبی بود، ولی دوست داشتم این چیه چیکار میکنه، همینجوری اینجوری ذره ذره مثلا از کار کردن با HTML و اینا. بعد دیگه رفتم سمت پایتون و فلان و فلان دیگه الاخر که حالا همه اینا در کنار کاری که میکردم توی دوران حالا دانشگاه و پزشکی که میخوندم ادامه میدادم به شکل حالا مثلا پاره وقت و پارت تایم و اینا. بعد توی دیگه حالا دوران دانشگاه که از طرفی خب خود تدریس، یعنی خود کارهای بیمارستان و دانشگاه و این چیزاش بود، خب دوستم داشتم، یعنی واقعیتش تهش اینو من همین اول بگم، اینجوری نیست که مثلا من به زور مثلا خونده باشم، حالا فوقش آدم پزشکی عمومیشو به زور میخونه، تخصصو که دیگه مجبور نبودم. من واقعا دوست داشتم، کاردیولوژی واقعا دوست دارم، خیلی خیلی جذابه، ولی به همون نسبت به نظرم برنامه‌نویسی هم جذابه، موسیقی هم جذابه. و خب حالا به قول اون حرف استیو جابز شما هم خیلی تو پادکستاتون گفتینش دیگه، اینکه آدم داتا رو نمیتونه وقتی که looking forward هست کانکتش کنه دیگه، باید بره جلو و بعد looking backwards میشه اونا رو کانکت کرد. شاید مطمئنم یه روزی اینا به هم یه جوری مرتبط میشه. شاید 10 سال پیش نمیدونستم، الان یه ذره کلیرتره برام که چه جوری برنامه‌نویسی پزشکی مثلا چه ارتباطی میتونه داشته باشه. این روزا دیگه خیلی واضح تر شده که چه جوری مثلا برنامه‌نویسی و AI و دیتا ساینس و اینا به پزشکی میتونه کمک کنه. و حالا در واقع ایدئالم اینه که به زودی یه اتفاقاتی بیفته بتونم یه چیز بین رشته‌ای این شکلی داشته باشم که همه اون لذت‌ها استفاده بکنم. ببین این حرفی که تو داری میزنی به نظر من اصلا پیدا کردن باحال‌ترین سوراخ‌ها اینترسکشن این دوتا کار بی ربطیه که آدم‌ها دارن میکنن. یعنی مثلا من خواهر خودم هم دندانپزشکه، وقتی رفته بودم پیشش این مدت استرالیا بودیم خیلی با هم دیگه صحبت می‌کردیم و اینا. و ببین خب تو مثلا ابزارا و نرم افزارایی که مثلا آدم توی دنیای مثلا من رفتم توی کلینیکشون و اینا، اصلا با تولزا و دستگاه و سافت‌ورایی که اینا کار می‌کردن و دیده بودم کرکوپرم ریخته بود. بعد خب مثلا برام سوال بود که این سافت‌ور رو کی ساخته؟ این سافت‌وری که اینقدر سافیستیکیتده میتونه حالا از طرف مثلا به حالت سفارش باشه، ولی حتما اون افرادی که اینو ساختن توی اینداستری مثلا دندان پزشکی بودن و بعد they happen to be a software developer too، software developer هم بودن و بعد تونستن هم چیزی بسازن. یا مثلا من یه سافر موزیک که باشه خیلی حال میکنم استفاده میکنم، Ableton Live.
ایبلتون لایو هم حتی همینطور. یعنی من داشتم بیهایند the scenes نگاه میکردم، یه سری میوزیشن بودن، چون اصلا این سافره رو نگاه میکنی، اصلا تو اگه موسیقی دان نباشی نمیتونی سافره رو درست بکنی. کلا باید یه علمی داشته باشی نسبت به این. و واسه همین به نظر من همیشه مثلا اگر آدمو یه مقداری از استارتاپ بدونن و اینکه سافر نوشتن چطوری و چطوری کار میکنه، چون همیشه ما فکر میکنیم که این یه اینداستری که باید توش باشی، یعنی مثلا باید برنامه‌نویس باشی و دور و برت هم برنامه‌نویسان، در صورتی که نه، تو میتونی برنامه‌نویس باشی ولی فوتبالیست باشی، بعد یهو مثلا بیا یه سافر پیدا کنی برای مدیریت بازیکنان تیم مثلا نساجی، میدونی. یعنی همیشه این اینترسکشن است که تو میتونی همیشه یه چیزو با یه چیز دیگه وصل کنی و یه چیز بالا توش دراری. و اگه نگاه کنی دنیای پیرامون هم نگاه کنی، معمولا همیشه اینطوریه. میدونی یه نفری مثلا آیپاد هم اینطوریه، یا آیپادو مثلا یه هارد درایو پیدا کردن که مثلا توش آهنگا جا میشد و گفتن آها ما میتونیم اصلا میوزیک پلیر مثلا بسازیم، چون علاقه مثلا استیو جابز به موسیقی هم خیلی زیاد بود دیگه. میدونی همیشه موزیک یکی از پارتاشون بود. بنابراین به نظر من اتفاقا باحال‌ترین ایده ها و تمیزترین ایده ها و بهترین اجراها معمولا از این اینترسکشن میاد. یعنی یکی یه کار دیگه بلده، یه چیزی یه کار دیگه از یه صنعت دیگه هم بلده، این دوتا رو به هم میچسبن توش چیز در میاد. آره این اتفاقا یه چیز جالبی که من خیلی دیدمش، شاید جالب باشه برای شما. ما توی حالا هر بیمارستانی یه سیستم HIS وجود داره، بالاخره دیتای بیمارا وارد میشه، حالا میتونه فاینانشال باشه، میتونه مربوط به خود مثلا پرونده بیمار بالینیش باشه و غیره. خیلی برام همیشه مثلا وقتی بحث HIS و حالا اون مهندسایی که برنامه‌نویس این چیزا بودن پیش می اومد، این گوشام اینجوری دقیق میشد که ببینم چی میگن چی شده. یه پدیده خیلی جالبی بود که هنوز هم همه درگیرشن، یعنی همین الان من مطمئنم تو تک تک در واقع جاهایی که ما توی سیستم درمانی یه پلتفرمی داره ران میشه این مشکل وجود داره. اونم که اونایی که دارن برنامه‌شو مینویسن خب یه سری سافتور انجینیرای خیلی خوبن ولی زبون پزشکا رو نمیفهمن. یعنی ما خیلی اوجش اینجا بود که یه بار من توی یکی این بحثا بودم، اون برنامه‌نویسه میگفت که ببین ما یه فرمی میخوایم درست کنیم که این فیلدها رو داشته باشه، بعد این فرم رو اون استاد ما اصلا یه چیز دیگه میفهمید، یه انتظارش از فرم مثلا یه چیز کاغذی بود که یه فرمی باشه مثلا این شکلی، بعد میگفت که ببین ما فیلداشو میخوایم، بعد اون یه چیزای دیگه میگفت و سر همین یادم مثلا 1 ساعت داشتم بحث میکردم و خیلی مشکلات خورد. مثلا 1.5 سال پیش 2 سال پیش این طرح در واقع بیمه که دفترچه حذف شد، الکترونیک شد، پزشکا مجبور شدن که دیگه وارد کنن توی سیستم به جایی که بنویسن و این داستانا، اون خودش یه دیزاستری بود و این تازه لول خیلی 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 پایینه در واقع اینتراکشن بین سافتور انجینیرینگ و حالا مثلا یه چیزی مثل پزشکیه. شما فرض بکنید که الان دیگه یه ترندی که حتما فکر میکنم حالا تا 5 سال یا 10 سال دیگه میره به سمتش توی پزشکی. حالا ما دیگه توی کتابای تخصصمون که حالا مثلا برای کاردیولوژی ما برانوالد میخوندن، توی ادیشن جدیدش یک فصل راجع به AI این کاردیولوژی داشتیم، یعنی اینکه مثلا با AI چیکار میشه کرد تو کاردیولوژی و خیلی ترندی هم از. یعنی الان شما مثلا پاپمد رو نگاه کنید، مقاله‌ای که AI توی پزشکی دارن کار میکنن مثلا این شکلی رفته بالا نمایی و همینجوری هم داره میره بالا. بعد مثلا 5 سال دیگه 10 سال دیگه اتفاق عجیب غریبی حتما میفته. حالا دیگه ببین تو اون لول چقدر میتونه این قضیه پیشرفت کنه، چقدر این اینترسکشنه و وجود کسایی که بتونن این دوتا رو به هم مرتبط بکنن میتونه جذاب باشه. حالا من ادعا ندارم که بتونم، حالا الان که خیلی نقش رو ایفا نکردم تا الان، ولی خیلی دوست دارم که بتونم یه همچین پوزیشنی رو ایفا بکنم و خیلی به من لذت میده. خب تو الان پرکتیس داری میکنی کاردیولوژیستی؟ الان نه. من در واقع دوره تخصصمون که 4 ساله بود و تازه الان شهریور تموم شد دیگه، یعنی الان 6 ماهی تقریبا داره تموم میشه و من تا اون موقع که حالا کارهای پرکتیس رو توی بیمارستان بودیم انجام میدیم، یعنی تو این 5-6 ماه فعلا نه، تا البته با برم طرح و این داستانا رو داریم که در واقع حالا احتمالاً سالهای آینده، چون حالا بحث سربازی و اینام هست، احتمالاً اینا باید یه جوری به یه شکل هندلش بکنم که اوکی بشه، ولی فعلا بیشتر درگیر حالا ددیکیتد شاید بگیم فعلا سمت برنامه نویسی و دیتا ساینس و ایناست کارم.
خب همین چجوری تو از کاردیولوژیست بودن و مطالعه توی تجربی سر از دیتا ساینس تو دیجیکالا در آوردی؟ داستانش اینه که پارسال سال آخر در واقع تخصصم که بود، من یه ذره برنامه‌مون سبک شده بود. میشه معمول سال آخر این شکلی که یه ذره برنامه سبک‌تر میشه که میخونم برای امتحان بورد و اینجور داستانا. از طرفی یه استارتاپ بود، استارتاپ پزشکی بود. حالا اون موقع هم توی بحبوحه کرونا و نمیدونم این استارتاپ های به خصوص مدیکال خیلی یه دفعه مثلا رشد کرده بودن و آدما فکر می‌کردن وای چه خبره دیگه، آینده تو پزشکیه و اصلا تمام. حالا این شکلی بود که خیلی استارتاپ های پزشکی شروع شد، زیاد شدن. یه استارتاپی بود که یکی از حالا در واقع دوستان قدیم منو معرفی کرده بود به اون مدیر عاملی که حالا فاوندر اون استارتاپ بود. حالا خودش پزشک نبود، منتها قبلا کار کرده بود، حالا مدیر عامل مثلا یه استارتاپ های دیگه بود قبلا و تجربه‌ای هم داشت. حالا تصمیم گرفته بود که استارتاپ پزشکی بزنه. یه روز رفتم اونجا صحبت کردم و یه چیز باحال گفت و من به شدت جذاب بود برام. اونم که اومد بهم گفت ببین من میخوام سیمپتوم چکر درست بکنیم و حالا مثل بابیلون هلت و الان خیلی دارن سیمپتوم چکرهای مختلفو، ولی اون چیزی که به عنوان مثلا ابجکتیو گذاشته بود یه چیز شبیه بابیلون هلت بود که یه ای آی داره که تو مثلا یه نفر مشکلی که داره به جای که سرچ کنه توی گوگل میاد میگه که من مشکل دارم، مثلا علامت میزنه این قسمت از بدنش، یه 4 تا مثلا سیمپتوم میگه، یه NLP پشتش ممکنه داشته باشه، سوال و جوابی بکنه، تهش میاد یه دیفرنشیال دیاگنوستیس میده، میگه که مثلا به احتمال اینقدر درصد اینه و اینه و اینه. حالا این وسط اگر یه چیز امرجنسی باشه میگه که شما سریع ادامه نده، اصلا همینجا وایس و زنگ بزن حالا اورژانس بیاد یا مثلا سریع مراجعه کن. اگه یه چیزی بود که میشه معمولا چیز خطرناکی نیست، یه توضیح بریفی میداد که این احتمالاً مثلا این بیماری این شکلیه، ولی حالا اگه بخوای ادامه بقیه داستان رو مثلا پیگیری بکنی، یه پزشک خاصی ببینی، میتونی مثلا این دکمه رو کلیک کنی، یه کال تو اکشن مثلا گذاشته بود که حالا خود همون مثلا میتونه یه تماس مشاوره تلفنی یا ویدیو کالی با مثلا پزشک داشته باشه، 4 تا چیزای دیگه هم مثلا آزمایش و این داستانا همه اونجا مثلا انجام میشه. این ابجکتیو بود که من خیلی برام جذاب بود، به خصوص قسمت سیمپتوم چکرشون احساس کردم که این دقیقاً همون چیزیه که اون داتا رو میخواد کانکت کنه دیگه. حالا از طرفی من پزشکی رو میدونم، از طرفی این بر من دیتا کار کردم، بعد خب دیگه چه چیزی بهتر از این. رفتم و با علاقه بسیار بسیار زیاد اونجا، اولم نگفت که من دقیقاً چه پوزیشنی قرار داشتم، یعنی خودم نمیدونستم که من چی کار قرار بشم. از طرفی یه سری بچه پزشک بودن توی اون استارتاپ که کمک میکردیم که بتونیم این سیمپتوم چکر رو آماده کنیم، دیتای پشتش رو. چون اولش که بالاخره یه دیتای اولیه باید اینجکت میشد دیگه، حالا قبل از اینکه ما بخوایم لرن کنیم چیزی رو. و اینکه از طرفی هم خب من یه پیش زمینه دیولپمنت و در واقع حالا فول استک هم بود چیزایی که پیش زمینه داشتم، خیلی فیت بود برای مثلا یه استارتاپی که میخواد شروع بکنه. ناخودآگاه این شکلی شد که این سیمپتوم چکر در واقع فکر کنم مثلا از 3-4 ماه طول کشید با یه تیم بچه پزشکی و یه تیم بچه مثلا فکر کنم 4 تا پزشک بودن و تیم تکمون هم مثلا 4 تا 5 تا کم و زیاد شدیم توی این مدت. سیمپتوم چکر رو درست کردیم، سایت کل خود اون سایت استارتاپ هم آوردیم بالا، در کنارش یه سیستم مشاوره تلفنی هم راه انداختیم و بعد ناخودآگاه من رفتم مثلا به این سمت که خب احتمالاً من تو پوزیشن اینکه تیم تک رو لید بکنم خیلی میتونم کمک کننده تر باشم. مثلا دیگه من شدم در واقع هد تیم تک اونجا، پزشکیش دیگه جدا شد و بچهای در واقع پزشکی از یه ساید دیگه منیج می‌کردم قضایای مشاوره تلفنی و این داستانا رو. من بعد اینجا بود که دیگه بعد از استارتاپه که تقریبا شد خرداد امسال، یعنی مثلا 9 ماه پیش، به دلایل مختلفی من اومدم بیرون. در واقع یه پوزیشنی بود توی دیجیکالا که اونم برام خیلی جالب بود که حالا توی مصاحبه شرکت کردم و یه سری فرآیندها و اینجور داستانا، چون یه سری چالنجای باحالی داشت. حالا فرصت شد میشه راجعش صحبت کرد. خیلی استریت فوروارد اون شکلی وقتی هست یه پوزیشنی شاد دادم میذاره من اینجوری هم مثلا خسته کننده شد بشه اینا، این چون یه سری چالنجای باحالی داشت برام جالب بود. از طرفی خب تجربه کورپوریت
متفاوت، خیلی چیزای جدید و خاص خودشو داشت که یادم بده. خیلی دوست داشتم که حالا اینم تجربه بکنم و خیلی خوشحالم واقعا از این تصمیمی که گرفتم و الان واقعا احساس میکنم یکی از لذت بخشترین کارهایی که میتونم تو زندگی انجام بدم تو این لحظه رو دارم انجام میدم. اصلا کمپانی بعضی موقع کمپانی‌های بزرگ مثلا مثل آمازون، مثل گوگل که به یه سایزی رسیدن برای بعضی از افراد خیلی جذاب میتونه باشه، مثل خودت مثلا یه کمپانی که مثلا مثل سایز دیجیکالا باشه، خب مثلا دیتا ساینس بودن توش خوبه، خیلی میتونه جذاب باشه و خیلی از کمپانی تیپ دیگه اینطوری. و یه مقدارم غم انگیزه که تعداد کمپانیایی که الان یه همچین قابلیتی رو دارن تو ایران توی سایزی باشن که برای بعضی از افراد مثلا دیوآپس براش جذابیت داشته باشه که بیاد بره اپریشن انجام بده کمه. اون استارتاپ قبلیه چی شد حالا؟ اون همونطوری اون توش بودی بعد یهو رفتی دیجیکالا اپلای کردی؟ استارتاپ قبلیه یه اتفاقی که افتاد براش این بود که یعنی چند تا اتفاق همزمان افتاد که منجر به این شد که تقریبا الان دیگه از بین رفت، ولی ترکیبی از حالا وضعیت فاینانشالی که توی کشور هی داشت بدتر و بدتر میشد، به علاوه اینکه یه ذره اون در واقع به هر حال منیجمنت کلی و اون پیشبرد قضیه که حالا مثلا بیایم که آیا اصلا بیایم در واقع بوتسترپ کنیم که بیایم سهامدار بگیریم، اینا به شکلی پیش رفت که خوب نبود. حالا نمیدونم خوب نبوده، تصمیم اشتباه بود، اینو من خودم چون خیلی تجربه ندارم سعی میکنم قضاوت نکنم، ولی در کل به این سمت رفت که به سمت سوی خوبی نرفت. اون قضیه سیمتم چکره که تقریبا هیچ وقت به شکل پروداکت جدی در نظر گرفته نشد متاسفانه، و این خیلی منو دیساپوینت کرد چون من واقعا به عشق اون سیمتم چکره اومده بودم و من الان متاسفانه مثلا شده یه کدی که توی ریپوزیتوری هست تو هیچ کارش هم نه خودشون میکنن نه من میتونم، چون در واقع NDA رو امضا کردیم و کارش نمیشه کرد. این خیلی منو دیساپوینت کرد و دیگه در نهایت چیزی نبود که بخواد ادامه پیدا بکنه. اینجوری شد داستان. بعد یه همچین اپلیکیشنی رو مثلا اپلیکیشن همین سیمتم چکر رو بعد از اول بعد از اسکرچ بعد احتمالاً یه دیتابیسی وجود داره که بیشتر هم فکر کنم، حالا نمیدونم چقدرش مثلا ML داره، بیشتر فکر کنم شاید فیلترینگ میتونه باشه، یعنی مثلا هی فیلتر کنه بگه این خب این سیمتوم اینم نه ولی میخوام ببینم که یه همچین اپلیکیشنی رو بیشتر به خاطر اینکه داریم فارسیش میکنین و برای کامیونیتی ایرانیاست از اون دید بود، یا نه کلا مثلا همه چیش هم مثلا دیتابیسی که میتونستی این سیمتوم رو توش چک بکنیم باید از اول درست می‌کردیم که چون منطقاً باید باشه این چیزی. همین منم اولش که فکر یعنی مثلا استارت کردم داستان این بود که به نظرم میومد که آره دیگه هست دیگه، یعنی با این اپروچ رفتم که برم بگردم پیدا کنم و ببینم که مثلا چیه و هست. ولی چی هست؟ چیزی هست که باید یه پزشک بیاد بگه که چجوری باید از اینا استفاده کنه. یعنی کار اون تیم پزشکیه. اون کاری که کردیم این بود که ما اومدیم تو این 3 ماه اون دیتا هایی که هست، یعنی الان ما کل پزشکی به هر حال یه سری تکست بوکه که بالاخره یه جایی نوشته شده و در واقع الان مثلا سایت هایی داریم، اپلیکیشن مثل آپ تو دیت داریم که هر آنچه اتفاق میفته همیشه دیتای جدیدش واردش میشه، منتها به اون شکل ارگانایز نشده که یه نفر که میخواد بیاد روش الگوریتمی پیاده بکنه راحت بتونه این کار انجام بده. دیتا پس نشه ما دیدیم دیتابیس اونجوری آماده نیست. دیتا هست، اومدیم بر اساس رفرنس های پزشکی دیتاهای رو بر اساس اون مدلی که بتونیم روش الگوریتم پیاده بکنیم. میگم اولش لرنینگ نداشت طبیعتا کارمون، یه اومدیم بیماری‌های مختلف رو به ترتیب پریوالنس اجتماعی سورت کردیم، دونه دونه رفتیم بر اساس سیمتم‌های مختلف سیمتما رو بهشون کانکت کردیم، بهشون ویت دادیم که حالا مثلا برای این بیماری چه سیمتومی ویتش بیشتر و کمتره. از طرفی نکته‌ای که هست اینه که باز این در واقع یه چالش جدیدی برای ما ایجاد کرد، اونم این که اصلا سیمتم چیه. یعنی ما مثلا میگم درد انگشت مثلا دست چپ رو بگم سیمتم، یا مثلا بیام بهش بگم درد دست چپ، یا بیام چه جوری، یعنی تا چه حد ریزش کنم، بعد دست چپ و با دست راست رو باید فرق بذارم. بعد مشکل این که تو بعضی بیمارا واقعا فرق داره، بعضی بیمارا نداره.
این خودش یه چالشی بود، یه مجبور شدیم بشیم مثلا یه سیمپتوم بانک درست بکنیم و خیلی جالب بود، ولی تاش اتفاقی که افتاد خیلی نتیجه داد. یعنی واقعا ما بعدش که اومدیم انجام دادیم یه دور در واقع یه چند تا پزشک آوردیم، گفتیم که شما مثلا یه سری سناریوی بالین در نظر بگیرید، تست کنید و تشخیص خودتون هم بذارید، مقایسه بکنیم ببینیم چند درصد صحت داره، در واقع چقدر ریلایبل این تشخیصایی که داریم، که مثلا یه چیزی نزدیک 45% تشخیص‌های اولی که ما داشتیم عیناً همون تشخیص اولی بود که پزشک میگه که خیلی عدد خوبی بود برای اون اولین چیزی که درست می‌کنیم. یه چیزی نزدیک به مثلا فکر کنم 30-40% تشخیص‌ها این شکلی بود که توی اون 3 تا تشخیص اولمون بود و خیلی هم میشد بهبودش داد، که دیگه متاسفانه میگم دیگه نشد بریم بیشتر که بخوایم بهبودش بدیم، فاین تیونش کنیم، لرنینگ اضافه کنیم. چون همونجوری که گفتیم الان مثلا ما یه پزشک توی ایران الان مثلا با یه علامت که بیاد شاید اولین تشخیص تو ذهنش بگه که بیماری ایه، ولی همین فرد توی برفرض کانادا وقتی بیاد پیش پزشک بگه که نه احتمالاً این بیه. چرا؟ چون بعضی بیماری ها توی مناطق مختلف جغرافیایی یا حالا توی اتنیسیتی های مختلف، توی سنهای مختلف متفاوته. متاسفانه ما خیلی دیتای کاملی در مورد اون چیزهایی که مخصوص ایرانه نداریم. همه در واقع تقریبا میشه گفت 98% علم دقیق و متقن پزشکی که روش ریلای میشه و کارا جلو برده میشه بر اساس جمعیت هایی که لزوما فاین تیون برای ایران مثلا نشده. خیلی این قسمتش یه جور و چه جوری حالا داره اعمال میشه مثلا تجربی دیگه. پزشک حالا مثلا 10 و 20 سال داره کار میکنه دیگه میدونه تو کتاب نوشته اونا، ولی میدونه که نه اینجا مریضا این شکلی که میان اینه احتمالاً بیشتر، و اینجوری الان داره یه بخش خوبی شده. منظور البته حالا به مرور مریضیایی که بیشتر میون ایرانی ها رواج داره یا مثلا بیماری هایی که فقط مخصوص ژن یا مخصوص این هر دوش هر دوش. یعنی ببینید ما یه سری بیماریایی هست که بر فرض کنید مصریه، بالاخره توی منطقه جغرافیای ایران به هر دلیلی مثلا شاید فرض کنیم ناقلش یه پشه خاصی هست که تو ایران فقط مثلا بیشتره از مثلا کانادا. از این چیزا فرض کنید میتونه باشه تا چیزایی که ژنتیک بیس، یعنی بیس ژنتیکی داره و چیزای دیگه‌ای که مثلا ممکنه نکته‌ای که داره پزشکی خیلی بیشتر از این که یعنی بیس قضیه رو بخواد نگاه بکنه که چرا حالا یه اتفاقی میفته، بیشتر نگاه میکنه که چی میشه. تهش آقا مثلا به هر دلیلی وقتی یه نفر با این علائم میاد محتمل تره که این بیماری داشته باشه، بعد که اینو در آوردن من فکر می‌کنم چرا این محتمل تره، احتمالاً به خاطر اینه که عاملش اون بوده. چون این شکلی علم پزشکی و بیشتر این مطالعات و دیتاها بر اساس در واقع مطالعاتی بوده که توی ایران خیلی نبوده و اونایی هم که توی ایران بوده به دلایل مختلف شاید خیلی دقت دیتاها زیاد نیست. یه ذره واقعا وجود یک دیتابیس این شکلی توی کشور که بومی باشه و واقعا بتونه مثلا این تشخیص ها رو بر اساس شرایط کشور بذاره و لرن بشه. اصلا شما فرض بکنید که واقعا اگه این اتفاق بتونه بیفته و تعداد زیادی در واقع مثلا فرض کنید حالا ما هر مشکلی پیش میاد تو گوگل سریع میزنیم دیگه، الان گوگل خیلی راحت میتونه بگه من مثلا احتمالاً چه مشکلاتی داره. یه همچین چیزی رو فرض بکنیم ما بتونیم حالا توی ایران روی همچین سیمپتوم چکری و بیس مثلا علمی مشخصی بذاریم، احتمالاً چیز خیلی ارزشمندی از آب در میاد. ولی خب حالا فعلا که نشد اونو. حتی به نظرم مثلا توی ایران داشتن یه همچین چیزی یه جذابیت دیگه که میتونه داشته باشه اینه که مثلا توی بازه خاصی نگاه میکنی ببینی مردم چه سیمپتومایی دارن خودشون نشون میدن. مثلا آقا در تاریخ مهر ماه مثلا یا اوایل مثلا زمستون آدما همه تقریبا 10% بالا شهر یا 1% شرق مثلا ایران همه دارن با یه همچین سیمپتومی دارن خودشون نشون میدن. یعنی دیتایی هم که میتونه یه سری سیگنال میتونه به آدم بده که میتونه خیلی جذاب و جالب باشه. این خیلی جالبه. الان مثلا یه چیز جالب اینه که پزشک هایی که توی مثلا سیستم منیجمنت درمان هستن خیلی ارزش اینو میدونن. یعنی میدونیم که اگر واقعا یه همچین سیستمی باشه چقدر میتونه کمک بکنه به ما برای اینکه مثلا به قولشون سیگنال بفهمیم اونجا داره همچین بیماری شروع میشه، حواستون باشه فلان. یه اتفاقاتی هم توی بازی که کووید 19 اومد و در واقع خیلی
گسترده شدم افتاد به صورت جسته گریخته، ولی هیچ وقت دیتابیس کامل اون شکلی نداریم. باز مثلا ما توی مناطق غیر یعنی شهرهای کوچیک یه سری دیتابیس هایی، حالا 2-3 تا گروه مختلف هستن دارن میسازن از دیتای بالینی که میرن خانه های بهداشت مراجعه میکنن و اینا، ولی هیچ وقت اون در واقع ویژگی های یعنی کیفیت لازم انجینیرینگ لازمی که میتونه تمام قدرتی که وجود داره الان رو بیاره به کمکش رو نداشته. چرا؟ چون میگم دیگه پزشکا برنامه‌نویسی نمیدونن، برنامه‌نویسا خیلی پزشکی نمیدونن چیا نیاز دارن و این گپ میتونه خیلی پر بشه و خیلی اتفاق خوبی رو رقم بزنه. ولی من ترجیحاً فکر میکنم این تیپ اپلیکیشن ها از اون اپلیکیشن ها میشن که یه کمپانی بزرگ احتمالاً هم گلوبال که بتونه همه دیتا ها رو جمع بکنه، یه دیتای سنترالایز درست بکنه از همه کشور و هی قوی‌تر و قوی‌تر و قوی‌تر بشه دیتاش، تا اینکه مثلا چند تا کمپانی کوچیک مگر اینکه آخر دیتاهاشون رو با هم شیر بکنن. میدونی اینترفیس های متفاوت ولی میتونی براش داشته باشی. یعنی به نظرم با یه API میتونه یه سرویس خیلی خفنی باشه که API اوپن بده و بعد روش کلی اینترفیس و سافتورهای جالب و یوتیلیتی های جذاب روش بسازن که حتما هم این دیتابیس باید وجود. من اتفاقا به همین دلیل ما مثلا اون سیمپتوم چکر رو از اون بیس وب سرویس نوشته بودیم و با API که مثلا من داشتم به خیلی چیزا فکر می‌کردم. یعنی من اینو به شکل پروداکت خیلی جدی می‌دیدم که مثلا میتونه چند تا نید جدی رو کمک کنه حل بشه. یک، بیمه ها. شما فکر کن که می‌خوای بری در واقع یه تعداد زیادی کارمند یه مثلا شرکتی رو بیمه کنی. حالا یه اپروچ اینه که مثلا الان دونه دونه بفرستی یه معاینه و یه آزمایشی و حالا مثلا چقدر دقیق هست نیست که بر اساس اون بخوایم تصمیم بگیریم که این بیمه چقدر پوشش بده مثلا اون در واقع داستانه. یه حالت میگه که اگه ما یه سیمپتوم چکر خیلی درست حسابی داشته باشیم دیگه بیمه میاد میگه اوکی شما برو یا مثلا هیستوری مثلا این سیمپتوم چکر تو بیار یا از این سیمپتوم چکر مثلا استفاده بکن به ما ریزالتشو بده و بر اساس اون میتونه اصلا اتوماتیک میتونه این در واقع چیز حساب بشه که اصلا برای شرکت بیمه چقدر میارزه که اصلا بیاد پوشش بده، چقدر نمیارزه. یعنی یه اتفاق خیلی باحالی اون سمت میتونست بیفته. یه سمتش سمت منیجمنت درمانه کشور بود، یه سمتش سمت کاستومرها یا حالا توی در واقع پزشکی کاستومر شاید نشه گفت، شاید مثلا بگیم بیمار یا حالا کاربر، حتی چون ما خیلی از کاربرهایی که ما از این اپلیکیشن استفاده می‌کنیم بیمار هم شاید نباشن، سالمه دیگه، میخواد بیاد اصلا چک بکنه. چقدر این کاربرها خودشون میتونستن استفاده بکنن، یه مشکلی که دارن دیگه نگران نباشن، پاشن برن حالا وقت پزشک بگیر ببین نبین جواب داد نداد، یه جایی بالاخره درست درمونی باشه که بتونی هم چک کنی هم همونجا با یه کاستومر سرویس خوبی بتونی انتظاری که داری مثلا از یه مشاوره پزشکی و غیره رو حل کنی. خب میگم متاسفانه این گپ خیلی مهمه که در اون لول منیجمنتی هم دیده بشه و بدونن تا بتونه حل بشه. ببین بدبختی قضیه اینه که آدم، من میدونم تو چه استیج بودی، منم انقدر توی این پوزیشن بودم که همیشه ایده‌های خیلی خوبی آدم سراغش می اومد و بعد کلی بهش فکر میکرد و بعد کلی تو ذهنش هم حتی ایده رو هی بزرگتر میکرد و بهش فکر میکرد و بدبختی اینه که آدم بعضی موقع فکر میکنه که هی فکر این کارا رو فقط بخوای توی یه مارکت بکنی اونم تو ایران. یعنی مثلا بعضی موقع این کارهای جهانیه، میدونی، یعنی باید این کارا رو توی یه اسکیل خیلی بالاتری کرد. آقا من الان ویدیو خودم تو رو بزنم تو رو خود ذکر کنم، من لبامو ماتیک نزدم و نمیدونم چرا اینقدر قرمز داره افتاده تو تصویر. ولی کلا این تیپ ایده ها به نظر من، چون ما یه ایده دیگه شبیه همین ایده رو خیلی هم روش دیولپ کردیم قبل از اینکه من بیام کانادا. تقریبا بین ترانزیشنم از ریحون تا اومدم کانادا استارتاپ بعدی ما رو انداختم، بینش خب ایده های زیادی بود که داشتیم بررسی می‌کردیم. یکی از این ایده ها که اتفاقا هم چند وقت پیش شانسی پیداش کردم، داشتم تو فولدرات نگاهش می‌کردم و اینا، ما راجع به غذا بود. یعنی ما اومده بودیم تمام این بارکدها و اون ارزش‌های غذایی پشت و همه اینا رو اسکن کرده بودیم. یعنی اصلا یه پروداکت قوت بود اسمش، که تو میتونستی، یعنی
تا حد خیلی زیادی هم بردی بودیمش جلو، یعنی کار میکرد قشنگ و تو میومدی پروفایل تو بهش میدادی، سنت، مرد هستی زن هستی و همه چی هستی، و با توجه به دیتایی که حالا ما مثلا از هلت اپت میگرفتیم، تمام دیتایی که داشتیم ما میخواستیم تو رو مچ کنیم با بهترین ترکیب‌های غذایی که میتونی بخوری، با تمام نوتریشن فکتی که اون پشت نوشته بود و چون ما تمام نوتریشن فکتور هم داشتیم یه دیتابیس خیلی از دیتابیس خود وزارت دارو بهتر، که حتی اصلا یکی از ایده‌هامون بود که اونا می‌خواستن از اونو می‌خواستن بخرن، چون ما همه دونه خریده بودیم اسکن کرده بودیم، یعنی دیگه رد بوست هم میگم تو پچ هم اسکن کرده بودیم مثلا، بعد ای کامرسش هم می‌کردین و همونجا می‌خرید و بعد خیلی خوب. ببین آره اصلا بهت میگه الان داکیومنتش برات بیارم بالا، مثلا یه پیچ 44 صفحه‌ای داشت که اصلا وارد 1000 تا مسائل میشد، اصلا مسائل خیلی خیلی زیاد، و ما هم پشتش داشتیم با تنسورفلو و اینا داشتیم دیتا رو هی پروسس می‌کردیم که ببینیم چجوری میتونیم از رابطه اینا رو هی بتونیم پیدا بکنیم. ولی بعضی موقع میدونی یه اتفاق دیگه هم که حالا باز میفته اینه که بعضی موقع بیزنس مدل هم خیلی مهمه، میدونی، یعنی ما با یه ایده خیلی اکسایتد میشیم و معمولا هم فکر کنم فرست تایم فاوندرها همیشه خیلی با ایده اکسایتد میشن و عاشق ایده میشن و میگن دیگه، میگن معمولا first time فاوندرها they are obsessed with the product, second time فاوندرها they are obsessed with distribution، یعنی اونایی که مثلا دفعه دومشون یا سومشون دارن استارتاپ میزنن دیگه فقط مهمترین ایده اتفاقا براشون پروداکت نیست، یعنی منم که الان خودم از جنس پروداکت از دنیای پروداکت میام الان دیگه بیزینسه، یعنی اینجوری که آقا این فیچر پول دار توش هست نیست، میدونی، یا این کار میکنه یا نمیکنه. خیلی به اون سمت رفتم. حالا برسیم به چیزت، به پوزیشن فعلی توی دیجیکالا که دیتا ساینسه. اول اصلا بگو دیتا ساینس چیکار میکنن، چون نمیدونم این ترم دیتا ساینس ریلیتیولی ترم خیلی نسبتا ترم جدیدیه، یعنی یه ترمیه که من فکر میکنم این تو پادکست شاماتینا داشتم گوش میکردم میگفتش که اینو اول تو فیسبوک و بعد ریسپکتفولی توی لینکدین 2 نفر خودشون این تایتل رو برای خودشون اصلا انتخاب کردن، دیتا ساینتیست، و تقریبا کسایی بودن که با مث خیلی خوب بودن و پی اچ دی هم داشتن، یعنی یه جورایی این شد مثلا تایتل دیتا ساینس، یعنی همچین وجود خارجی نداشتش این تایتل تا قبلش و تو فیسبوک به وجود اومد اولش. حالا نمیدونم خودت یه توضیح بهمون میدی که اصلا خودتون چجوری دیتا ساینس رو تایتلش انتخاب کردین و تو دیجیکالا چیکار میکنن؟ ببینید اول من یه توضیح بدم. دیجیکالا خب یه دیجیکالا گروپ وجود داره که شما خود حالا دیجیکالای به معنای دیجیکالا.com که خرید و کالا توش اتفاق میفته هست، شامل مثلا چیزای دیگه مثل فیدیبو و بعد خود همون حتی دیجیکالا.com یه در واقع کورپوریشن خیلی بزرگه با تعداد دیپارتمان خیلی در واقع گسترده که هر کدوم ممکنه که یه پوزیشن هایی داشته باشن که اسما مثل هم باشه. اینو برای این میگم که من دیتا ساینس شاید کاملا در واقع کار متفاوتی با یک دیتا ساینتیست دیگه ای که داره یه جای دیگه دیجیکالا کار میکنه انجام میدم. و واقعیت هم که دیتا ساینس یه ترمینولوژی خیلی ویگه دیگه، یعنی علم داده، حالا داده که خب هر چیزی دیتاه و علمم که حالا یعنی هر کاری که شما تو با اون در واقع بشه ساینتیفیک با اون دیتا بکنی. من چی کار میکنم؟ تو دیجیکالا گروپی یا دیجیکالا الان؟ نه من تو خود دیجیکالا و در واقع دپارتمان، یعنی اون گروه ارتباطات یا کورپوریت کامیونیکیشنزشون که حالا در واقع پی آر توش هست، در واقع یه تیم دیتا استوری تلینگ داره، یه تیم CSR داره، سوشال ریسپانسیبیلیتی داره، یه در واقع تیم سوشال میدیا ست داره و این میشه تیم کورپوریت کامیونیکیشنز دیجیکالا که من دیتا ساینتیست اونجا هستم. حالا البته اینو در واقع اینکه چی کار میکنم من توضیح میدم، ولی شاید تهش بگیم که خب این که حالا چرا دیتا ساینتیست بهش میگیم، ولی کاری که انجام میدم از دیتا استوری تلینگ شروع میشه. یعنی چی؟ یعنی که من بیام بر اساس حالا دیتاهای بیزینسی که قراره کامیونیکیت بشه، حالا چه اینترنال چه اکسترنال چه توی گزارش سالانه و غیره،
به شکل مناسب اینو ویژوالایز بکنم برای مخاطبی که خیلی سریع میخواد تو 15 ثانیه اسکرول میکنه یه چیز میبینه همونجا باید بفهمه که داستان چه خبره، دیتا منتقل بشه، ایمپکتشو بذاره. حالا این دیتا استوری تلینگ مثلا یه چند سالی خیلی در واقع جاهای دیگه هم حالا استفاده میکنن و گزارش سالانه هاشون رو به این شکل دارن ارائه میدن. یکی از کارام اینه، یعنی گزارش سال دیجیکالا و حالا گزارش‌های دیگه‌ای که به این شکل تهیه میشه رو من در واقع تو اون تیم هستم و کار میکنم، قسمت آنالیزش و تهیه ویژوالیزیشن هاش و اینها. یکی دیگه کارهایی که میکنم توی در واقع اون دیتاهای مرتبط به سوشال میدیا که خب ما به هر حال سوشال لیسنینگ یکی از چیزای در واقع کار خیلی مهمیه که طبیعتاً باید توی همه کورپوریشن انجام بشه، دیجیکالام که به همین شکل، اینکه اینسایت بتونیم در بیاریم از چیزایی که توی سوشال میدیاهای مختلف هست، توی توییتر بگیرید، اینستاگرام بگیرید، تلگرام بگیرید. خب دیتاها جاهای مختلف هستن که دیتاهاشو آماده میکنن، حتی ممکنه مثلا به شکل داشبوردهای هم ارائه بدن. تا اینسایت در آوردن از این خیلی مهمه که مثلا حالا اوکی این زیاده، این کمه، این توییت ها اومد، تهش چی؟ تهش چه اتفاقی افتاد؟ چرا اینجوری شد؟ اون مثلا یوزرایی که ایمپکتفولن کی بودن، از کجا اومدن؟ قبلا مثلا توی تایم سریز نگاه بکنیم این یوزرها به چه شکل بودن. ما برای تارگتد کامیونیکیشن خیلی در واقع پلن‌های مختلفی حالا در نظر گرفتیم. چرا تارگتد کامیونیکیشن اصلا چیه؟ این که شما مثلا یه وقتی از 10 سال پیش یه چیزی می‌خواستین بگی، ولی همه جا میگفتی دیگه، هم تو سایتت میزدی، هم تو مثلا هر کانالی دستت میرسید مثلا خبرشو میرفتی، هم مثلا فلان. ولی یه وقتی هست ما باید نگاه بکنیم ببینیم که گروه‌های مختلفی که در واقع وجود دارن اصلا چه نیازهایی دارن، چه سوالاتی دارن، به چه سوالاتی جواب داده بشه، چه مسیج‌هایی میخوایم منتقل بشه که تارگتد باشه، ایمپکت خوب بذاره. یه سمت در واقع کار باز دیتا ساینسی کمتر شاید باشه، دیولپمنت در واقع، چون حالا بخش کورپوریت کامیونیکیشنزی که ما هستیم اونر یک سری از در واقع حالا پروداکت به معنای شاپینگ پروداکت، نه به معنای در واقع حالا پروداکت های در واقع وبسایتی هست، مثل وبسایت کورپوریت که اباوت دیجیکالا هست، مثل دیجیکالا اکسپلور هست. دیولپمنتش رو تقریبا کامل الان من دارم با تیمی که حالا کار میکنیم، در واقع حالا یه فرانت اندی هست که دوستانه که میاد کمکمون به شکل فریلنسی، دوستان دیگه‌ای هستن که در واقع همکاری میکنن، ولی در واقع منیجمنت این اتفاقاتی که باید توی سمت دیولپمنت بیفته بر عهده بنده است و این میشه پکیج اصلی در واقع کارهایی. یعنی من اون آنچه که روزانه اتفاق میفته شامل یه ساید دیولپمنتی داره که با حالا دیولپمنتی همه چیش، حتی آپریشنی هم هست، یعنی در واقع از فرانت و بک و حواسم به ریپوزیتوریا باشه، ای پی آی ها، تا اینکه حالا اون وی امی که حالا وجود داره این روش در واقع مینتیننس میخواد، دیتابیس چی بشه، بکاپ گرفته بشه نشه، اینا همه یه و که اینا همه دیسنترالایز از خود دیجیکالا.com دیگه، اون جداه، اون در واقع تیم پروداکت خود دیجیکالا داره پیش میبره. ولی این سایدی که مربوط در واقع پروداکت کامیونیکیشنی تیم کورپوریت کامز هست و در واقع یه بخش از کار اینه، یه بخش هم کارهای آنالیتیکس مرتبط با کارامون هست که عرض کردم دیگه، یه چیزای سایدای دیتا استوری تلینگی داره، یه سایدای اینسایت در واقع در آوردن از دیتا داره، ریپورت دادن داره، که حالا اون قسمت جالبی که مثلا من خیلی برام جذابه، باز اینم یه جورایی بین رشته دارم سعی میکنم ایجادش بکنم، اینی که بین اون در واقع اینسایتی که حالا معمولا دیتا آنالیستا یه دیتایی میگیرن میشنن روش مثلا درست کار میکنن یه ریپورتی میدن، ولی این اتفاق میتونه اتومات بشه، به یه شکل استوری بوردهایی تبدیل بشه، داشبوردهایی تبدیل بشه که نه فقط دیتا رو مثل داشبوردهای متداول بی آی نشون بده که بشه فیلتر رو اینا روش گذاشت، بلکه اینسایت اتوماتیک ایجاد بکنه و استوری رو تل بکنه از اون دیتا به شکل اتوماتیک، و این خیلی میتونه مثلا چیز جذابی باشه که من دارم تلاش میکنم که حالا توی این در واقع پروژه‌ای که روش کار میکنم بتونه فراهم بشه. این میشه خلاصه از کاری که داریم پیش میبریم. خب بذار یه چند تا سوال، به خاطر اینکه فقط من بیشتر میخوام متوجه بشم که دقیقاً با این پوزیشن معمولاً کی یه همچین تیمی برای یه کمپانی تو چه سایزی نیازه که
دیتا ساینتیست داشته باشه؟ ببینید، من دوباره اینو اشاره بکنم که ما یه سری همکارای دیتا ساینتیست داریم که دارن توی تیم‌های خود digicala.com، یعنی همون تیم‌های شاپینگ، تیم‌های تک، در واقع فعالیت میکنن و کارشون مثلا چیه؟ مثلا پردیکشن برفرض آنچه که کاربر داره توی وبسایت دیجیکالا انجام میده. حالا میتونه در واقع پردیکشن های مختلف باشه، ریکامندیشن باشه. مثلا شما الان توی خود سایت مثلا دیجیکالا وقتی میرید، یه محصولی رو که کاربر مد نظرش و انتخاب میکنه، این محصول ممکنه که اینجوری به نظر بیاد که خب یه محصول دیگه، حالا یکی اون گذاشته آپلود کرده با یه عکسی رو سایت تموم شد. ولی واقعیت اینه که خب یه اتفاق پیچیده پشتش هست. چندین تا فروشنده مختلف همون محصول رو گذاشتن با قیمت‌های مختلف. هر کدوم این فروشنده‌های پیشینه‌ای ممکنه داشته باشن از میزان اینکه تعهد داشتن به ارسال به موقع، به اینکه قیمت مناسب دارن، محصول فیک فروختن یا نه. و کاربری که میاد توی دیجیکالا میزنه روی اون پروداکت، باید یه چیز باید ببینه تهش توی اون اصطلاحاً بهش میگیم بای باکسی که در واقع برای اون میبینه. یعنی ببینید آقا این اسمش اینه، فروشنده‌ای که حالا ریکامند می‌کنیم اینه، قیمتش هم اینه، یا کلیک بکنه یا نکنه. البته میتونه بره فروشنده دیگه اینا رو هم ببینه، ولی اینکه انتخاب بشه که از بین این همه آپشن، مثلا برای یه محصول شد مثلا 50 تا آپشن وجود داره، کدوم ترکیب نشون داده بشه که بر بهترین تجربه کاربری رو برای کاربر ایجاد کنه. که چرا اینو می‌خوایم؟ بدیهیه، چون که کاستومر به تجربه بهتری داشته باشه، پرچس‌های بیشتری تا در نهایت به سود بیزینس میشه. اینکه این تشخیص بتونه اتفاق بیفته خب خیلی میتونه پیچیده باشه و یه بخشی از کارهایی که همکارای دیتا ساینتیست که تو اون زمین دارن کار میکنن رو اینجور چیزاست. یا باز سمت در واقع سورتیشن و پروسسینگ محصولات یه اتفاقای باحالی میفته. مثلا شما فرض کنید این همه در واقع جنس و کالای مختلف داره وارد فقط یه دونه مرکز شما در نظر بگیرید، حالا با اینکه چندین تا وجوده، همون یه دونهش روزانه شاید مثلا هزاران کالای مختلف در کاتگوری‌های مختلف داره وارد میشه در تایم‌های مختلف روز. بعد یکیشو مثلا به شکل مثلا فرد میاره، سلر میاره، از سمت سلر آورده شده، یک سریش مثلا ممکنه که در واقع بی تو بی بوده باشه، یک سریش ممکنه این شکلی بوده که مال خود دیجیکالا به عنوان سلر، یک سریش دیگهش مارکت پلیسه. اینا حالا قراره چه اتفاقی بیفته؟ اینا قراره به ازای هر اوردر کاستومر جمع بشه، اون در واقع بهتریناش توی کمترین زمان توی بسته گذاشته بشه، پکیج بشه، فرستاده بشه و با خیلی سریع اتفاق بیفته. خب یه ذره آدم فکر بکنه میبینه که اصلا تو خونش بخواد یه همچین اتفاقی بیفته، یه سری وسیله بیاره، بذاره، بچینه، بعد با جمع کنه، بده ببره، خیلی طول میکشه. و هندل کردن سریع این نیاز داره به یه انجینیرینگ که ای آی خیلی میتونه کمکش بکنه. و این یکی از اتفاقاتی که میفته. چجوریه؟ ما الان اتفاقی که میفته کیاتیک سورتیشن بهش میگیم. یعنی هر محصولی که میاد، شما فرض بکنید چه خودکار باشه، چه مثلا مداد باشه، چه هرچی، همون جایی که میاد گذاشته میشه تو قفسه که نزدیکتره. حالا توی کل این در واقع سورتیشن سنتر یا حالا پروسسینگ سنتری که وجود داره، انواع و اقسام کالاها تو جاهای مختلف پخش شده و تعداد زیادی در واقع نیروی آپریشن اونجا وجود داره. یه اوردر که کاستومر میذاره یه ترکیبی از این محصولات مختلفه که معلوم نیست کجاست در حالت عادی، ولی یه پروسسی باید اتفاق بیفته که اولین چیز هوشمند اینه که بهترین فرد آپریشنی که در بهترین پوزیشن قرار داره توی اون منطقه، توی اون سنتر، که میتونه با کمترین زمان، با طی کمترین مسافت اون 5 تا کالای اون اوردر رو جمع بکنه، اون فرد رو انتخاب بکنه، آدرس اون 5 تا در واقع کالا رو بهش بده توی اون سیستمی که داره و اون فرد میره این کار رو انجام میده، انتخاب میکنه. مرحله بعد بر اساس کالاها باید پیش بینی کنه که چه سایز جعبه‌ای نیاز هست، چون فرض کنید 20 سایز مختلف جعبه وجود داره و واقعا یه ذره تغییر مثلا توی جعبه بزرگتر از حد باشه و در واقع بخواد انتخاب بشه، میتونه خیلی هم استفاده از کاغذ و قطع درخت و اینا رو این ساید قضیه رو خراب بکنه و بدتر بکنه، هم هزینه ایجاد میکنه.
و اپتیمایز کردن این موضوع که اون فردی که این کالا رو میگه فکر نکنه من چه جعبه استفاده بکنم، بهش میگم این جعبه این سایز این برمی‌داره اینو میذاره و در کمترین زمان باید این اتفاقا بیفته. خب این پشتش بدیهیه که پروسس های خیلی خیلی سنگینی میتونه اتفاق بیفته و داره میفته که یه بخشی از همکارای دیتا ساینسی که اون سایت دارن کار میکنن اینجور کارا رو انجام میدن. من کاری که حالا این سایت دارم انجام میدم توی تیم ارتباطات دیگه همونجوری که از اسمش پیداست مرتبط با قسمت، یعنی کارهای دیتایی که مرتبط با دیتاها و مسیج هایی که قراره از سمت کورپوریشن منتقل بشه به استیک‌هولدرهای مختلف. حالا این استیک‌هولدرها ممکنه اینترنال باشن، خود ایمپلوی ها باشن، ممکنه که در واقع اینوستورها باشن، ممکنه بیزینس های مختلف باشن که دارن همکاری میکنن، ممکنه در واقع حالا پابلیک ریلیشن یا همون پی آر باشه. تو چه سایزی یه کورپوریشن نیاز پیدا میکنه این اتفاق براش بیفته؟ سایز بدیهیه که نمیتونم بگم مثلا از مثلا 54 مثلا کیلومتر به بالا، ولی یه احتمالاً یه در واقع بستگی، یعنی ارتباطی داره به اینکه این بیزنس چی هست. یعنی حالا بالاخره یه بیزنسی مثل دیجیکالا به خاطر ماهیت ای کامرسی مارکت پلیسش که با انواع و اقسام و تعداد زیادی فروشنده طرفه مجبوره یه در واقع سیستم خیلی ددیکیتد هندل کردن این مسائل داشته باشه. ولی حالا شاید اصلا بیزنس دیگری که اصلا فانکشنش این نیست اصلا این نیاز رو نداشته باشه. یا حالا برای کامیونیکیشن هم همینطور. خب بیزنسی که کوچیک‌تر استیک‌هولدراش کمتر هستن، پیچیدگی‌های کمتری وجود داره توی در واقع منیج کردن و تارگت کردن هاشون، توی کامیونیکیشنشون، توی اینسایت در واقع فراهم کردن، کرایسیس های مختلفی که ممکنه براشون رخ بده محدودتره. خب شاید نیاز نداشته باشه، یعنی شاید نهایتاً یه پیار ساده مثلا در واقع حالا یه فرد، 2 نفر، 3 نفر اون کار رو دارن هندل میکنن بدون اینکه حالا دیتا آنالیست یا دیتا ساینتیست ددیکیتی برای این قضیه داشته باشن. ولی خب تو دیجیکالا متفاوته دیگه، یعنی ما انواع و اقسام فانکشن ها داریم که تیم ارتباطات باید براتی بگه در کنار اون پی آر متداول، و در نتیجه این باعث شده که تیم‌های مختلف وجود دیتا استوری تلینگ، ایونت، نمیدونم CSR و غیره که طبعاً انقدر خب اون کارهای مرتبط با دیتا دیولپمنت و تکش که جدا هم هست از بقیه در واقع داستان‌های بیزینس شاید زیاد هست که خب منطقی شاید به نظر برسه که اینجا ما الان نیاز داریم به یه مثلا دیتا ساینتیست که خب الان این اتفاق افتاده الان توی دیجیکالا. چه جالب. بعد ببینم شما از نرم افزارهایی مثلا مایکروسافت بی آی و تابلو و اینا استفاده میکنین برای دیتا گرفتنتون و اصلا کلا این داستان پایپلاین های دیتاتون و اینا چطوریه؟ ببینید ما یه تیم بی آی داریم که در واقع توی دپارتمنت ورتیکال تک دیجیکالا است که در واقع اونر اول و آخر دیتاهای دیجیکالا تیم بی آیه. به عبارتی منی که الان توی تیم کورپوریت کامزم، حالا البته من یه جورایی در واقع بین بی آی و این تیم هستم، در واقع یه ترمینولوژی داریم به اسم بیزینس پارتنر که افرادی هستن که مربوط یه دپارتمان ولی دارن با یه دپارتمان دیگه با اونا کار میکنن. ولی حالا صرف نظر از این داستان یه تیم بی آی وجود داره توی دیجیکالا که خب این تیم بی آی کارش همینه که دیتا رو مراقب باشه، دیتابیس ها رو مراقب باشه، افرادی که دسترسی دارن اکسس ها رو منیج بکنه و حالا روش های مختلفی که وجود داره بیاد دیتا ورهاوس آماده بکنه، داشبورد هایی که مربوط به همون مایکروسافت بی آی فرمودید اونا رو آماده بکنه که حالا استیک‌هولدرهای مختلف، حالا افراد مختلف توی سایدهای مختلف بیزینس بتونن به موقع و راحت دسترسی داشته باشن. یه سری بیزینس پارتنر گذاشته، دیتا آنالیست های بی آی هستن که توی دپارتمان های مختلف هستن. یه دیتا های چون ممکنه تو اون پروسس های کیوب و در واقع اون داشبورد ها و اون چیزهای متداولی که دسترسی بهش وجود داره توسط افراد نباشه و نیاز باشه مستقیما کوئری زده بشه به دیتابیس یا دیتا ورهاوس که اون بیزنس پارتنر و آنالیست ها در واقع کارشون همینه که اون افراد بی آی هستن که مستقیم کوئری میزنن. ولی در واقع خب بازم کاملا در واقع تحت نظارت تیم بی آی با همون در واقع شرایط و
مدل های خاص خود کاریشون این موضوع رو پیش میبرن. و خب واقعیتی که وجود داره اینه که البته من این وسط نکته مهم اینه که چون میگم جنس کارم متفاوته دیگه با اون دیتا آنالیستی که داره با دیتای بیزینس مثلا شاپینگ و نمیدونم خرید و کاستومر کار میکنه. درنچه من اکسس مستقیم به اون دیتا ندارم چون عضو تیم بی آی الان فعلا نیستم، ولی حالا ممکنه یه پارت های دیتایی لازم داشته باشه، تیکت دیگه مثلا بشه تیکت ممکنه دیتایی گرفته بشه برای گزارش سال، یه سری اکسس های با حالا تاییدایی که انجام میشه در واقع برقرار بشه، دیتا رو مثلا من میگیرم، حالا اون اینسایت رو میکشم بیرون، ریپورت رو آماده میکنم و غیره. ولی یه در واقع کار بسیار بسیار سختی رو تیم بی آی دیجیکالا رو من که از دور دارم میبینم اونم چون دیتاهای خیلی وحشتناک زیادیه، یعنی هم از نظر وسعت، یعنی چه عمقی بخواید به دیتا نگاه بکنید چه سطحش رو بخواید نگاه بکنید، خیلی دیتا زیاده. شما دیتا فقط دیتای پرچیسینگ که نیست که شما از اینکه سلرهای مارکت پلیس کیان، چه جوری ان، یعنی چه محصولاتی آوردن تو چه تایمی، چه قیمتایی رو گذاشتن، چه جوری فروش رفته، بگیر تا اینکه در واقع کاستومرها اومدن چیکار کردن، خریدن نخریدن، این چجوری رفته پروسس شده، آپریت شده، چجوری رفته دلیور شده، اون دلیور چه اتفاقی افتاده، کی اس ام اس نوتیفیکیشن اون رفته و همه اینا رو شما در نظر بگیرید توی 15 سالی که الان در واقع دیجیکالا حالا آروم آروم شروع کرده و به اینجا رسیده. خب این حجم زیادی از دیتاه که منیج کردنش خیلی سخت، حالا از چند جهت دیگه، هم از جهت اینکه اصلا ما دیتابیس هامون در واقع داون تایم نداشته باشه و بتونه کار بکنه همیشه به اندازه کافی، مثلا ملاحظات دسترسی ایجاد شده باشه، هم از جهت اینکه با فرمت مناسب اکسسیبل باشه. یعنی این خیلی مثلا مهمه. شما مثلا ترمینولوژی های بیزینسی خیلی وحشتناک زیاده، یعنی شما فقط توی تیم CX کاستومر اکسپریانس دیجیکالا بگید شما چه ترمینولوژی، چه مثلا شاخصایی دارید. خب MPS دارن، مثلا P100 دارن، C100 دارن، حالا یه ریترن اینجا تعریف میشه که ریترن به چی میگیم، مثلا به فرض بکنیم پرچیس هایی که اتفاق افتاده و کاربر گفته من میخوام ریترن کنم، یا اون وسط آپریشن توی مثلا آپریتینگ سنتر تو فولفیلمنت سنترمون مثلا مشکلی ایجاد شده برگشت خورده، یا مثلا سلر کدوم تعریفش چیه. و واقعا این اتفاق خیلی اتفاق سختیه که بیفته و خب این به شکل یعنی جالبی الان این اتفاق تونسته هندل بشه توی تیم بی آیمون. ولی دیگه حالا نمیدونم سوالی که پرسیدید رو تونستم جواب بدم یا نه، که اگه نه که باز بگم خدمتتون توضیحات بیشتر. نه مثلا میخوام ببینم که این قسمت هایی که الان مثلا شما الان اکسس دارین به این میخوام ببینم این دیتا هاتون توی بانک اطلاعاتی که توی مثلا دیجیکالا دارین اینا الان سیلوه یا نه الان همه رو میتونین وصل کنین، همه دیتا بره توی یه جایی و از اونجا استفاده کنین برای که دیتا رو بخونین؟ یعنی جای سنترالایز دارین؟ آره دیگه، تیم بی آی ما کارش همینه که حالا من میگم من مستقیما چون تو تیم بی آی نیستم شاید اگه بخوام دیتیل بگم اشتباه بگم، ولی میدونم که تیم بی آیمون کارش همینه که این دیتابیس های مختلفی که وجود داره رو میاد با یه تایملاینی با اون سیستم ETLی که وجود داره ازش حالا اون در واقع کپی که خیلی ترمینولوژی درستی نیست، ولی اون در واقع اطلاعاتی که منظورم چیزی شبیه مثلا سگمنت داتا آی او، یه جایی مثل شبیه سگمنت داتا آی او طوری. ببین الان تهش میشه یه دیتا ورهاوسی که شما فرض بکنید همه دیتابیس ها بالاخره ممکنه شما 1000 تا دیتابیس داشته باشی، ولی تهش یه جا هست که همه انگار دیتابیس ها به شکل تیبل های مختلف حالا جوین شده کنار هم هستن و بعد بیسد آن این میتونه یه سری داشبورد ایجاد بشه که اگه اتفاق نیفته اصلا اون فانکشن های منطقی دیتایی نمیتونه تحلیل بشه دیگه. مثلا یه جا داره اوردرات پروسس میشه، یه جا داره مثلا پرچیس کاستومر پروسس میشه، یه جا داره مثلا از اون بر دیتایی که مثلا من گفتم من کنسل میخوام بکنم توی دیتابیس های مختلفی هم مثلا شاد باشن، ولی برای اینکه ما بیایم مثلا بگیم آقا الان تهش ریترن ریتمون چنده،
تهش کانسلیشن ریت به دلیل این چقدر نیاز هست که همه این دیتا کنار هم یه جا باشه دیگه. این اتفاق داره میفته که این در واقع زحمات فانکشن اصلی تیم بی آی که داره اینا رو جمع میکنه یه جا و توی اون حالا در واقع دیتابیس هایی که داره و توی داشبورد هایی که داره در نهایت ازشون به شکل فیلتر شده و اینا در واقع قسمت مختلفی بیزینس دیتا نشون میده به شکل حالا ریل تایم با یه مقدار تاخیر، چون بالاخره با هر چند وقت یه بار اون دیتا ها گدر بشن و حالا اگر هم نیاز هست که کوئری به اون دیتابیس جمع آوری شده زده بشه. بعد ببینم رضا چقدر مثلا آمازون و زیر ذره بین دارین که اونا چی کار میکنن یا نه دیگه مثلا یواش یواش دیگه خیلی کاستم شدین؟ به هر حال من میدونم که دیجیکالا برای خب خیلی قفلی داره نگاه میکنه ببینه اونا چجوری دارن اپتیمایز میکنن سورتینگ سنترشون، اونا چجوری دارن افیشنت تر دارن کار میکنن. مثلا واقعا توی آمازونی که مثلا ویدیوشو تو یوتیوب نگاه میکنی که قشنگ اصلا رباتیکه، یعنی همه چی واقعا توسط سافتور و هاردور و ربات و اینا داره انجام میشه. و حالا من نمیدونم الان اسکیل واقعا دیجیکالا خب مثلا اسکیل آمازون نیست، ولی چقدر از کارهایی که اونو دارن میکنن و شما مثلا نگاه میکنین حالا حداقل تو تیم خودتون؟ اول که خب آمازون مشخصا یه بنچمارک خیلی مهمه دیگه برای بیزینس دیجیکالا. حالا از هر سایدیش من تا جایی که حالا در واقع بالاخره اینتراکشن داشتم، چه با بچهای تک چه با بچهای پروداکت چه از اون بر مثلا کامرشالمون مارکتینگمون، خب همیشه همه میدونیم که آمازون یه در واقع بنچمارک خوبه. ولی یه چیزی رو در نظر داشته باشیم، ما وقتی میگیم آمازون همیشه تو ذهنمون میاد که انگار مثلا یه جایی هست به اسم آمازون و همش همونه. ولی خب میدونیم دیگه خیلی وقتا آمازون وقتی میخواد بیاد توی کشوری فرض کنیم وارد بشه، میاد چیکار میکنه؟ میاد نگاه میکنه خب این کشوری چیه، چیکار میکنه، یا اصلا زیر ساختی وجود داره که شبیه مثلا زیر ساخت خودش باشه، میاد اون اینوست میکنه، تکمیلش میکنه و در واقع اون میشه آمازون از اون موقع به بعد دیگه. در نتیجه خب این اتفاقیه که یعنی این نتیجه‌ای داره. این نتیجهش اینه که هر بیزینسی مثل دیجیکالا بدیهیه که خیلی دوست داره خودشو تا جای ممکن اصلا آماده بکنه برای همچین چیزی. این اتفاق خوبه دیگه. یعنی ما خیلی دوست داریم هم به خاطر خود کیفیت بیزینس طبیعتاً و سود مستقیمی که خب بیزینس میکنه کیفیت کار بره بالا، طبیعتاً تجربه آمازون هم که خیلی تجربه هایی که جوابشو پس داده میتونیم استفاده بکنیم، همین که آماده بکنیم بیزینس رو و برای اینکه اصلا بتونه اصلا روش اینوست بشه و در آینده های خوبی که مثلا آدم بتونه متصور بشه به شکل ابجکتیو. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که من اینو تازه فهمیدم، یعنی من خودم یکی از تجربه‌های جذاب برام خودم داشت توی این حالا 9 ماه فکر می‌کنم تقریبا که الان دیجیکالا هستم، تجربه کار توی کورپوریشن‌های بزرگه که به شکل وحشتناکی هر اتفاق میتونه پیچیده‌تر از اون چیزی که اصلا میشه تصور کرد بشه. یعنی من خودمش فکر می‌کردم که بابا چه کاریه دیگه، حالا مثلا وقتی یه اتفاقی داره میفته چرا یه SMS نمیزنه دیجیکالا بگه که شما کالای شما دیرتر میاد زودتر میاد. مثلا من خیلی مشکلاتی که خودم مثلا باهاش داشتم یه موقعی، مثلا من فکر می‌کردم قراره تو بازه 2 تا مثلا 6 بعد از ظهر بیاد، بعد دیدم مثلا 1 می‌بینم که زنگ میزنه، حالا اون مأمور دلیوری میگه که خب هستیم، من نیستم به خدا سر کارم. خب خیلی منو ناراحت می‌کرد و فکر می‌کنم کار نداره دیگه، حالا داره زودتر میاد، خب SMS بده زودتر میاد. بعد اومدم اینجا دیدم نه خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست. یعنی برای که همین این تغییره بخواد اتفاق بیفته مثلا شاید 2000 نفر باید یه سری کار، حالا هر کی یه پارتی از یک کار انجام بده تا این هماهنگی بتون رخ بده که همین یه ساعت زودتر بودنه رو به شکلی SMS بتونه داده بشه. من یه چیزی الان یادم اومد، اون ما به شکل جذابی اینترنت خب کشور قطع شد تایم کنکور یه ماه پیش بود فکر می‌کنم و خیلی عجیب بود. یعنی اصلا اتفاق افتاد که مثلا من باورم نمیشد دیگه. شما فکر کن که یه بیزینس داره کار میکنه، یه مینتیننسی وجود داره، یه سری فانکشن داره، همیشه روی با ریلای کردن روی یک اینپوت و آوتپوتی که اینا از نظر زمانی سینک شدن کارو جلو میبره. حالا یه دفعه 3 ساعت اینترنت قطع شه،
خب چه اتفاقی میفته؟ فرض بکنید مأمور دلیوری میاد بره یه محصول رو دلیور کنه، میخواد کدو بزنه دیگه، آقا این کد تحویل کار نمیکنه. خب چی میشه؟ نمیتونه دلیور بده. بعد چی میشه؟ نمیتونه بره دلیوری بعدی رو بگیره و تحویل بده. بعد چی میشه؟ این سنترهایی که بسته هستن پر میشه، نمیتونه از اون یکی سنتر قبلی محصول بگیره. بعد چی میشه؟ یعنی یه چین عجیب غریبی در واقع رخ میده که اصلا یعنی واقعا هندل کردن این موضوع خودش یه بیزینسیه برای خودش. و من واقعا میگم اینو الان من از این سایت که دیدم متوجه شدم که چقدر سخته یه همچین اتفاقی رو منیج کردن و هندل کردن. و مثلا اون اتفاقه براش خیلی جالب بود. من فکر نمی‌کنم مثلا یه چیزی باشه که اوکی میاد یه روز دو روز یه همچین اتفاقی بیفته، تأخیرات اتفاق بیفته، بعدش مثلا هندل بشه. ولی خب جدا از این که این هندل شد، حالا مثلا من یه چیزا یاد گرفتم. بعد چیزی که متوجه شدم حالا توی بحث الانم یادم افتاد بگم همینه که توی پروفشنال بزرگ یه تغییرات کوچیک ممکنه خیلی پیچیده بشه، نیاز به خیلی هماهنگی‌ها باشه. یه بخشایش هم اصلا بده ها، یعنی اصلا بدیه کورپوریشن بزرگ میتونه محسوب بشه که شاید اصلا باید براش فکر بشه. اصلا هستا، یعنی در واقع توی بیزنس مدل ها مثلا گفتن که وقتی مثلا کورپوریشن بزرگ میشه استراکچر تیم‌ها این شکلی بشه، سرعت میره بالاتر، این مشکلات کمتر میشه و غیره. ولی خیلی با استارتاپ فرق میکنه. و مثلا یه استارتاپ تهش من یه کار میخوای بکنی، آقا کامبیز بیا این کار بکن، اسقر برو اون کار بکن، مثلا تموم میشه. و مثلا من خودم یه عادتی که دارم همیشه مثلا خودم وارد یه کاری، مثلا یه چیزی باید بیاد رو سایت بالا، منتظر نمیمونم الو تو برو فرانتش رو بیار، مثلا تو برو اون باتن رو خودم وار میدارم سریع پروژه رو سفر اوکی میکنم. ولی اینجا نمیشه. یعنی مثلا شما یه در واقع جایی که هر تیکش یه در واقع تیمی روش نظارت داره، از شما اون وی امش بگیر توی حالا بحث دیوآپسی که کجا رو سرور بالا بیاد، اون باید اکسس برقرار باشه، آن تایم باشه، اون فایروالا مثلا مشکلی ایجاد نکنه، اون پیج مشکلی نباشه، پن تست بشه، نمیدونم فلان بشه. هر کدوم از این مرحله یه تیمی داره درگیرش میشه و میبینیم خیلی یه چیزای پیچیده‌تر میشه که نه واقعا من خیلی دارم، من احساس می‌کنم از شما بیشتر حرف زدم. نه بابا عالیه. ببین من دارم واقعا لذت دارم میبرم. و آخه این حرفی هم که تو داری میزنی خیلی باعث شد که من خودم بعد از اینکه دیدم کمپانی بزرگ چجوری دارن کار میکنن، حس همدلی یه مقداری بره بالاتر. یعنی توی این توییتر منم که میبینم مثلا ملت دارن غر میزنن ای بابا این دیجیکالا هم نمیدونم بسته ما رو دوباره دیر آورد و نمیدونم تحریم و اینا دزدن و اینا قیمتاشون اینطوری و اینا. خب حالا سرویس رو که باید بهتر کرد، در اون که ازش شکی نیست و اینا، ولی آدم یواش یواش میفهمه که بابا تو اون اسکیل این کاری که اینا دارن میکنن، یارو اولا که دنبال 1 قرون 2000 نیست که مثلا بیاد با قیمت ها رو بالا پایین، این پرایس چنج ها و این اتفاقات ها و اینا تو اون اسکیل واقعا یه چیز خیلی عجیب غریبیه. یعنی من واقعا که خود ما هم داشتیم ریحون رو مثلا میچرخوندیم، واقعا مثلا یه بازه زمانی بود، حالا تو میگی اینترنت رو قطع میکنن، یه دوره‌ای نمیدونم تو یادت اینا 4-5 سال پیش و اینا برق قطع میشد. هی آره برقا رو جایی توی شهرها میشه. آره بعد ما هم مثلا شما کانادا رو نمیبینید، ما اینجا نه ولی خب منم چشیدم دیگه. یعنی مثلا ما می‌خواستیم مثلا سر 1 تا 3 که مثلا اوج 12 تا 3 بود، اوج تمام مثلا سفارش‌های ریحون می اومد، مثلا یه ساعت قطع می‌کردن. بعد ما مثلا وقتی خواستیم استارتاپ بزنیم و اینا، خب مثلا اولش فکر می‌کردیم که خب مثلا یه سافر درست کنیم و اینا، بعداً فهمیدیم تو رفتی داری فقط رفتی ژنراتور خریدی و نمیدونم اصلا کارهای دیگه داری می‌کنی. یعنی اصلا مدیریت توی دنیای دیگه است، توی کارهای دیگه داری می‌کنی. و من خودم یه مقداری حس همدلیم واقعا الان با کمپانی‌ها بیشتره، میدونی. یعنی واقعیتش اینه که کاستومرم حق داره. یعنی من نمیدونم، من شخصا نمیتونم بگم که باید کاستومرها همدل باشن با بیزینس. بالاخره می‌خواست نمیدونم خودشه دیگه، مشکل خودشه، باید بالاخره مشکل کاستومر اومده داره یه هزینه میکنه، انتظار داره کیفیت کار خوب باشه. همیشه هم بالاخره وقتی کیفیت خوب نیست در درجه اول درست اینه که بیزینس مشکل رو بره حل بکنه. ولی همدلیه رو به عنوان یه چیز جدایی یعنی از این ببینیم، یعنی این کاستومر درست میگه، حق داره با درست بشه، اینو بزنیم کنار. همدلی خیلی باحاله برای خود آدم‌هایی که میان میبینن. یعنی
ما یکی از این پروژه‌های مثلا تیم ارتباطات یه چیزی هست به اسم دیجیکالا اکسپلور، بچهای تیم ایونتمونن که هر کسی بخواد میاد ثبت نام میکنه، میره مثلا میگه که من میخوام تور بیام ببینم چه اتفاقی میبرنش. همین چیزایی که من بهتون دارم مثلا همینجوری سری گفتم و دونه دونه میره داخل این سورتیشن سنترها، میبینه چه اتفاقی میفته، بستا چه جوری میان، میره تو آفیس میاد میبینه و حالا یه نظرسنجی هم انجام میشه و نتایجش باحاله. این حس خیلی تجربه جالبیه و به عنوان یه چیزی که آدم یاد میگیره، میفهمه، یه پیچیدگی‌های جدیدی میونه وجود داره که در حالت عادی ممکن بهش دقت نکنه. چرا حالا به یه فرد ممکنه کمک کنه صرف نظر از حالا بیزینس؟ به این دلیل که ما خیلی وقتا برای خودمون که می‌خوایم یه کاری بکنیم یا خودمون که می‌خوایم یه تصمیم بگیریم یا یه ایده‌ای که می‌خوایم بر اساسش بیام یه پلنی بشینیم توی زندگیمون، پیچیده است ولی ما پیچیدگیشو ممکن درک نکنیم. من ممکن بگم که من می‌خوام مهاجرت کنم، کاری نداره دیگه، میرم مثلا میگم اینجوری اونو امتحان میدم آیلتس فلان، ولی وقتی که یه نفر رو ببینم که این مسیر رو رفته و ببینم چه اتفاقاتی براش افتاده، چه اتفاقاتی میتونه بیفته، چه چیزایی رفت، تازه بعدی که رفت چه اتفاقاتی افتاد، مثلا شما برگشت و دوباره داشتون شد رفت. یعنی این پیچیدگی رو هرچی آدم بیشتر میبینه، مثل تاریخ دیگه، میبینه که برای خودش هم میتونه اتفاق بیفته، نه لزوما تو همون کانتکست، تو کانتکست های دیگه ولی با شباهت های در واقع فانکشنی و این جذابیت جدای از در واقع بعد بیزینسی به نظرم خیلی تجربه خوبی میتونه باشه این قضیه. ولی کاستومر ابسشن یا حالا به هر حال مثلا آمازون هم خب این قضیه رو خیلی روش مانور داد دیگه، یعنی کلا فکر کنم حتی همچنان هم شعارشون اینه که we are the most customer centric company in the world. ما بیشترین اهمیت و بیشترین، یعنی مشتری ما همیشه در مرکز توجه ماست. کاستومر ابسشن خیلی دارن، ولی واقعا توی ایران سخته و ببین الان ولیوی اول دیجیکالا مثلا همیشه همین بوده دیگه، کاستومر سنتریک بودن. شما هر جا بحثی میشه و اینا میدونید دیگه، حالا یکی از چیزایی کاستومر سنتریک خیلی مهمه. نه خب 4 تا ولیو داریم ولی کاستومر سنتریک بودن این در نهایت این خیلی مهمه. ولی همونجوری که میگی سخته دیگه، حالا سختیه هم هزار تا بود. اما آمازون و ما خب بود سوشال مدیاییشو مستقیما توی این در واقع چش میگن کارمون مرتبط تره، هی میبینیم چک میکنیم چه اتفاقاتی اونجا میفته. واقعا همون اتفاقاتی که خب ما این برداریم تجربه میکنیم توی بازارهای مختلف، همین دغدغه هایی که کاستومرای مثلا دیجیکالا دارن اصلا همونا رو اونجا هم دارن و یکی از چیزایی اینه که ما میریم یاد میگیریم چه اتفاق افتاد، چیکار کردن، چجوری هندل شد، چجوری هندل نشد، که بتونیم ازش کمک بگیریم، بنچمارک کنیم و استفاده بکنیم. منتها یه چیزایی حتی ممکنه در واقع ببینه آدم، مثلا من واقعا برام جالب بود، من هیچ وقت نمیرفتم سوشال مدیا اکانت آمازون رو با این هدف دنبال کنم تا الان که الان مجبور شدم به خاطر کارم کار بکنم. و یه چیزایی میبینیم یه اتفاق میفته و ایراداتی میگیریم که اصلا ما فکر می‌کنیم این ایرادایی که فقط تو ایران دارن، نه اینجوری نیست. یعنی تو آمازونش هم همونه، همینا رو میگم و به حق هم میگم. و حالا آمازون یه فرقای دیگه هم داره دیگه. ما الان مثلا تو دیجیکالا ساعت در واقع تعیین میشه، میگیم که 2 تا 6 در فلان روز. خب آمازون فکر میکنم تا جایی که حالا میدونم در حالت عادیش توی اون در واقع مگه اینکه پرایم بگیری اینه نداره دیگه، روز تعیین میکنی. خب این خیلی پیچیدگی آپریشنیش سخت‌تره دیگه توی دیجیکالا که داره هندل میشه. ولی باز همون اون در واقع اون حالتی که آمازون در حالت عادیش اینو نداره، خب خیلی وقتا همون روز ما 2 ساعت کم میشه یا زیاد میشه خیلی برای ما الان داستان شده. آمازون روز ممکنه مثلا اون روز نمیاره یا روز قبلش، حتی اسکیل آمازون خیلی فرق داره. حالا نمیشه مقایسه کرد، شاید دیجیکالا خب میگن که کوچیک‌تره و احتمالاً راحت‌تر میشه قول زمان داد، نمیدونم این بحث بذاریم کنار. ولی میخوام بگم همین اتفاقات توی جای دیگه هم میبینیم میفته و به نظرم هم چیز طبیعیه دیگه. کاستومر حق داره، درست میگه، با قول دادن بهش فلان موقع بیارن، نیاوردن، از کارش افتاده، از زندگیش افتاده، زودسان اومده یه تایم میتونه اون تایم پاش بره سر کار تعطیل و هر چی. از طرف بیزینس هم خب بدیهیه که دوست داره که اتفاق برای کاستومرش نیفته، چون کاستومر اگر تجربه بهتری داشته باشه دوباره میاد خرید میکنه ازش و باعث سود نهاییش میشه.
و این چالشیه که رسیدنش به یه تعادل خیلی کار سختیه دیگه. حالا برای رضا بعدش چه پوزیشنی تو دنیا دیگه جذابه؟ یعنی اول از همه الان میخوام ببینم پست به عنوان یک کسی که دیتا ساینس خوندی، دیتا ساینس که نخوندی، یه تایتله در حقیقت که به برداشتی دیگه و اینا تو هم میتونی آره الان اصلا دیتا ساینس می‌خواستم تهش اینو بگم، دیتا ساینس خیلی نمیشه گفت کسی که دیتا ساینس لزوما دارد این کار رو میکنه دیگه. الان دیگه همه چی داره این شکلی میشه. الان دیگه پزشکم دیگه مثلا نمیشه گفت مثلا شاید آره 30 سال پیش کسی که پزشک بود یعنی میرفت صبح مطب از فلان اینجوری. الان دیگه پزشک ممکنه یه کار بکنه. مثلا یک البته کاردیولوژی انتخاب کردن این بود که کاردیولوژیست‌ها یه دنیای وسیع از حالت‌ها میتونن در نهایت انجام بدن کار. مثلا میتونن برن توی اورژانس و بیماری شرایط اورژانسی قلبی رو منیج بکنن، میتونن برن توی مطب بشینن و بیماری کلینیکی رو مثلا فشار خون یا مثلا فالوآپ بیماری این شکلی منیج کنن. میتونه بره کارهای مثلا فرض کن الکتروفیزیولوژی در واقع انجام بده، بیاد پیس میکر بذاره، بیاد مثلا فرض بکنیم آریتمیا رو درمان کنه که یه ذره بودای فیزیکی الکتریسیته و این داستانا میاد توش، ریاضی میاد توش، جذاب اون سمتی میبردش. میتونه بره اصلا ریسرچر بشه، کاری به بالین مستقیما نداشته باشه و یعنی دیگه الان همه چی اون جوریه. و منم به همین دلیل هر وقت بحث دیتا ساینس میشد میومدم هی تاکید میکنم که دیتا ساینس حتی توی مثلا همین شرکتی که من هستم تعاریف مختلف و جاب دیسکریپشن مختلف داره. و من کجا میبینم خودمو؟ ببین من همیشه فکر میکنم که خیلی سخته برای من بتونم 1 سال آیندم رو پیش بینی کنم و احتمالا بهم حق بدین. یعنی تو الان شرایطی هستیم که واقعا من نمیدونم عید امسال مثلا الان برفرض توان خرید یه مثلا آب میوه رو دارم یا نه. و بدیهیه که من نمیتونم بگم من 1 سال آینده میخوام به اونجا برسم. ولی یه چیزی که ناخودآگاه ترین شدم، یعنی هممون ترین شدیم براش، این که آدمایی باشیم که بتونیم خیلی اجایل تصمیم بگیریم، خیلی ادپتبل باشیم، سریع هر وقت تغییر اتفاق میفته بر اساس اون حالت جدید ببینیم بهترین کار چیه، بریم انتخابش بکنیم. امیدوارم بکشه مغزمون که همیشه این اجیلیتی رو حفظ بکنیم، سریع ادپت. یعنی خیلی سخته دیگه، یعنی یه جای آدم میکشه هی مثلا عوض بشه، ببینم الان چیکار کنم. ولی یعنی من نمیتونم بگم به اونجا میخوام برسم به این نقطه خاص. پس چیکار میکنم؟ میتونم بگم الان یکی که مثلا چه هدف کوتاه مدتی دارم و 2 ابجکتیو کلیم چیه، که ابجکتیو کلی ممکنه خیلی فراتر از پوزیشن باشه. ابجکتیو کلیم چیه؟ ابجکتیو کلیم اینه که من بتونم یه همچین مدل ایمپکت هایی که الان تو صحبتامون گفتیم، کارهای جدیدی که میتونه اینتردیسیپلینری باشه، اون چیزایی که بلدم رو در واقع استفاده بکنم، به هم وصل بکنم و یه ایمپکتی بذارم. این خیلی چیز باحالیه دیگه. هم در واقع احتمالاً میگن او معلومه دیگه همچین چیز خیلی باحاله. ولی برای من در واقع خیلی مشخصا خیلی مهمتره تا مثلا یه چیزی که بگم من میرم سمتی که حتما پول بیشتری مستقیما اون لحظه تو اون کار میتونم بگیرم و این ابجکتیوه. حالا این ابجکتیو ممکنه مثال میزنم اینجوری بشه که من 2 سال دیگه حالا توی ایران یا کشور دیگه‌ای یه پوزیشنی که اصلا اسمش هنوز ساخته نشده، مثلا 1 سال دیگه تازه مثلا پوزیشن فلان تولید میشه، کارش چیه؟ یه پزشکیه که میخواد بیاد فرضاً از الگوریتم‌های AI استفاده بکنه برای بهینه کردن دیتکشن مثلا یه بیماری توی مثلا یه دیوایس برفرض اپل، مثلا آیفونی که دست این همه مردم. این خیلی جذابه دیگه. یعنی من میتونم بگم این اتفاق اگر بیفته من رسیدم به ته چیزی که مثلا لذت بهم میده، چون هم ایمپکت رو داره، هم اینتردیسیپلینری، چیزایی که برادر همه داره توشون و غیره. احتمالاً اپل هم خوب پول میده بهمون و درآمد خوبی خواهیم داشت. ولی حالا اینکه دقیقاً مثلا 1 سال دیگه که نمیتونه احتمالاً اتفاق بیفته، 2 ماه دیگه چه اتفاقی میفته نمیدونم. مجبورم هر بار نگاه کنم اینا الان چه مسیری جلومه، احتمالاً کدومش منو به اون نقطه ممکنه برسونه اون انتخاب کنم برم چه.
یعنی پس فکر میکنی که حالا ایران میمونی؟ یعنی ایران میمونی؟ منظورم اینه که میخوام ببینم الان آینده، اول اصلا الان اوضاع دیجیکالا اینا چطور هست؟ یعنی با این اوضاع گرانی و اینا، آقای دیتا ساینتیست، الان ما اونجا مثلا خرید کمتر شده، قدرت خرید مردم، از این آمارا هم میتونین در بیارین؟ چون فکر کنم تو گزارشاتون به اتفاقا کاری که مثلا دیدم توییتر دیجیکالا هم یکم داره میکنه، شروع کرده مثلا یه سری دیتاهای باحال مثلا دادن، بیشترین خرید توی یه بسکت مثلا، یا 3 ساله که این کار میکنه. یعنی من اصلا قبلی که بیام دیجیکالا از سال فکر کنم 97 یا 98 بود که این پوزیشن دیتا استوری تلینگ، دیتا استوری تلر در واقع که حالا من اومدم اونجا و الان یه مقدار کارم وسیع‌تر شد، اینو داشت گزارش سال هر سال میداد و امسال هم خواهیم داد. اینکه مثلا بیزنس چه اتفاقاتی میفته در طول، حالا از بعدهای مختلف، بیشترین چیزی که خریداری شد، اتفاقاتی که مثلا برای تارگت هاش افتاد، رسید نرسید، چی شد و غیره. و الان که مثل همه مردم، حالا من بیزینسی میگم، من خودم یه در واقع بالاخره فردیم که نه حالا دیتای کل دیجیکالا رو اون کردم و این سایت دارم، نه اینکه در واقع کارم اصلا اینه لزوما، ولی اون چیزی که میدونم اینه که منم مثل در واقع هر کسی که الان احتمالاً ایرانه روزای سختی دارم سپری میکنم. از جهت مثلا خب معلومه دیگه جهتاش شاید نیاز نیست بگیم که چیه، و واضح ترینش هم که اینه که ما هر روز از خواب الان دارم بیدار میشم، قیمت دلار رو میبینم، استرس میگیرم. تعارف نداره دیگه آدم دیگه وقتی مثلا در از 1 ماه توان خریدش مثلا نصف میشه، خیلی ترسناکه دیگه. حالا مثلا من چی کار کنم الان، مثلا 2 ماه دیگه چی کار کنم؟ حالا این حتما همین فکر رو دارن. یه سری ها احتمالاً شاید خیلی مستقیما تحت تاثیر قرار بگیرن و مثلا من اگر یه شغلی داشته باشم که استابیلیتی داشته باشه، احتمالاً اوکی ناراحتم، خیلی ناراحتم، ولی به هر حال شب بالاخره دارم میخوابم توی خونم، مثلا سردم، مثلا از سرما یخ نمیزنم، سقف بالا سرم هست. یکی ممکنه که نه، وضعیت قبل مثلا 2 ماه پیشش هم خیلی خوب نبوده، الان واقعا وضعیت خطرناکی داره. بیزینس هم همینن دیگه. بیزینس هم مثلا یه بیزینسی مثل دیجیکالا بالاخره یه بیزینسی بوده که یه پیشینه 15 ساله‌ای داره، منیجمنت خوبی حتما تونسته اینو 15 سال بکشونه دیگه، توی پستی بلندی‌های مختلفی که وجود داره. و نمیدونم، ولی احتمالاً یه پلن‌های مشخص و استراتژی‌های خوبی برای که بشه با این به یه شکلی اپروچ کرد. مثلا میگم دیگه، منی که الان بالاخره یه خونه‌ای دارم، کمتر احتمالاً مستقیما ضرر بکنم، آسیب ببینم، ولی احتمالاً خیلی الان بیزنس‌های دیگه توی کشور مثل استارتاپ قبلی که بودم دیگه، خودم دیدم، به راحتی میتونه نابود بشه. کلی آدم‌هایی که ایده داشتن، امید داشتن که یک کاری بکنم، مثلا همچین چیزی بیاد بالا اینا، همه اینا مثلا ممکن ناامید شده باشه و امیدوارم که زودتر یه اتفاق خوب بیفته، ما بتونیم مثلا یه ذره استیبل بشیم. یعنی سریع دیگه الان اتفاق خوب خیلی باحاله، الان اتفاق خوب برای ما دیگه اینه که استیبل بشیم. حداقل همین دیگه ما مثلا نمیگیم که چه فرض کن توان خریدون 5 برابر بشه، حداقل همین بمونه. من بتونم یه ما فکر کنم الان مثلا تا آخر ما میکشه این پول تو جیبم یا نه. آره خیلی قضیه غم انگیزه. پیشنهاد میکنی کسی این پثی که تو رفتی رو بره دیتا ساینس و برای دیتا ساینس شدن مثلا پایتون باید بلد باشی، چیکار باید بکنی برای کسایی که میخوان مثلا برای کسایی که مثلا میخوان دیتا ساینس رو فالو کنن؟ اول که من پث مشخصی خودم یه ذره به خودم این ایراد رو وارد میدونم که رضا تو چیکار داری میکنی، مثلا پزشکی رو چیکار میکنی؟ حالا من چون من قبل مثلا تخصص مثلا شروع بشه که طبیعتاً انقدر جدی بحث دیتا ساینس و مثلا دیولپمنت و اینا کار نمی‌کردم. کار اصلیم تدریس بود در کنار در کنار پزشکی که می‌خوندم، چون المپیاد در واقع حالا مدال گرفته بودم و بعدش که اومده بودم دانشگاه دیگه همیشه تدریس یه پارت مهمی بود، خیلی هم خوب پیش میرفت و واقعا مثلا حالا هم برام یه کار اینترستینگ بود هم چالنجینگ بود، چون تدریس حالا تدریسای
چیزهای مختلف هم یه ویژگی‌های مختلفی داره. تدریس المپیاد تو میتونی تو کلاسات حتی مثلا چیزای جدید درس بدی، مثلا بچه‌هایی که اونجا هستن تو رو به چالش میکشن، این خیلی باحال بود اینم برام. ولی اونو الان خب دیگه در واقع انجام نمیدم. بعد الان دارم این کار رو انجام میدم. حالا اینو مثلا اگه به من بگید مطمئنی آیا مثلا تو 2 سال دیگه هم داری این کار میدی، من میگم نه، واقعا نه. ولی اینو میدونم که حالا احتمالاً به ابجکتیو زندگی منو داره نزدیک میکنه. آیا این مسیر رو به جلسه دیگه پیشنهاد میدم؟ اگه به معنی اینه که این دقیقاً این المنت ها رو بره، خب طبیعتا نمیتونم بگم آره لزوما، به خاطر اینکه ابجکتیوها فرق میکنه. آدم‌ها باید نگاه کنن ببینن که چی اینا رو نزدیک میکنه به هدف خودشون تو زندگی. منتها دیتا ساینس به طور خاص و کارهایی که توی این هیت انجام دارم میدم، من به نظرم الان هر انسانی توی این سالا باید یه چیزایی رو سعی بکنه دیگه یاد بگیره. مثل وقتی که مثلا شما بخوای 20 سال پیش میگفتی که دیگه آقا این ماشین حسابی اومده دیگه، ما ماشین حساب یاد بگیری دیگه، 25 رو میخوای ضرب از 1450 بکنی، باید این دکمه‌اش بزنی، این دکمه رو بزن جواب بگه. الان دیگه داره یه همچین نقطه‌ای میرسه. این مثلا چت جی پی تی که دیگه الان خیلی ترندی هم شده و بحث دیگه همه الان یه چیزایی دیگه راجبش میدونیم، نشون داد که آقا دیگه تا تک تک کارها، پوزیشن های شغلی، ویژگی های زندگی فردی اجتماعی میتونه نقش خیلی مهمی ایفا بکنه. حالا AI که طبیعتا مرتبط با دیتا ساینس و چیزهای مربوط به، ولی یه نکته خیلی مهمی وجود داره، اونم اینه که ما وقتی میگیم مثلا AI یا اون فلانی داره AI کار میکنه، همیشه بعضیا اینجوری فکر میکنن که اوه این الان نشسته داره کد میزنه، ریاضیات پیچیده و اینا رو حل میکنه و اینا، در حالی که خب این اون کسیه که داره کره اون مثلا الگوریتم رو فرضاً روی سرچ میکنه و دیولپ میکنه این کارو میکنه. آیا همه کسایی که AI سر کار دارن اون کار میکنن؟ نه، AI 1000 لول داره دیگه. شما میتونی با چت جی پی تی رو پرامپت آمادهش یه چیزی بنویسی جواب بده، تو داره انگار با AI کار میکنه. تو ممکنه یه عکس بگیری روی گوشیت، اونجا یه پروسسی داره اتفاق میفته، این AI داره با AI کار میکنی. 2 روز دیگه احتمالاً حالا این مایکروسافت هم که چت جی پی تی رو گرفته میگه میخواد اینتگریتش کنه با اوتلوک و ورد و اینا، احتمالاً مثلا داره یه چیزی مینویسی، احتمالاً برات کاملش میکنه و با AI داره کار میکنه. پس لزوما کار با AI اصلا چیز پیچیده جدای از روتینی که ما داریم انجام میدیم نیست. این خیلی مهمه که هر کدوم از ما تو کاری که میکنیم ببینیم AI داره چه جوری میتونیم این کارا رو با AI انجام بدیم. همه چی دیگه الان شد کسی که دیزاینره حتما میتونه یه پروداکت های پیدا بکنه که AI بیاد کمکش. دیولپر خب هست دیگه، حالا میشناسیم. نمیدونم کسی که پزشک حتما در واقع AI یه جاهایی میتونه اصلا به خودش کمک بکنه. میشون الان دیگه من فکر میکنم بدیهیه که AI اونقدر توانمند داره میشه که خیلی از کارهایی که الان مثلا شاید 2 سال پیش بحث میکردیم آیا واقعا AI میتواند فلان کار رو انجام، اونو هیچ وقت یک چیزی غیر از انسان نمیتونه، ولی من فکر میکنم میتونه. یعنی دیگه الان پذیرفتیم که آره میتونه. الان دیگه بحث چیه؟ بحث اینه که 10 سال دیگه برای این کار افیشنته که یه آدم استخدام کنی یا افیشنته که بری بگی AI انجام بده. اون موقع انت اگه اینو بپذیری و الان بیا به این فکر کنی که بیام حداقل من اینو بپذیرم که AI داره میاد کار منو اصلا میتونه انجام بده، اصلا میتونه به من کمک بکنه، برم فکر کنم که حالا 10 سال دیگه چه اتفاقی میفته، من چه کمکی میتونم تو کار خودم از AI بگیرم، کار خودم رو بهتر کنم و چه اسکیلایی میتونم یاد بگیرم که 10 سال دیگه اون اسکیل احتمالاً افیشنت تره که انسان انجامش. خلاصه این که ما الان دیگه به نظرم جایی هستیم که خیلی بدیهیه که AI میتونه من همه کار بکنه. پس من اگه میخوام یه کاری بکنم الان و به خودم کمک بکنم، راهش اینه که اول که بیام فکر کنم که چجوری همین الان AI میتونه تو این ترانزیشن کمک بکنه. یعنی هنوز به هر حال به جایی نرسیدیم که AI همه جا رو گرفته باشه و اینا، و تو این بازه ترانزیشنه اونایی که
سریع بتونن آداپته بشن به این شرایط جدید، میتونن استفاده کنن که همون کار خودشون خیلی راحت‌تر انجام بدن، خیلی بهتر انجام بدن. یه بعد دیگه هم اینه که من فکر کنم 10 سال دیگه اوکی ای آی میاد کارهای مثلا من توی پزشکی میاد یه سری کارهای پزشکی رو حتما میتونه انجام بده. خب اون موقع چه کارهایی توی حیطه سلامت و پزشکی هست که افیشنت تره، یعنی هزینهش مثلا میتونه کمتر باشه، راحت‌تر منیج میتونه بشه و غیره، که اون کار رو به یک انسان پزشک بدن انجام بده، من پزشک بدن انجام بده، یا بدن در واقع ای آی که حالا توی سیستمی داره ران میشه انجام بده. بحث دیگه به نظرم 10 سال دیگه روی افیشنسی این قضیه است که انسان افیشنت تره استفاده بشه یا AI و لزوما هم اینجوری نیست که هر چیزی AI براش افیشنت یا اصلا تکنولوژی هایی که وجود داره براش افیشنت باشه. چرا؟ مثال قابل لمسش تو ذهنم اینه، ما الان چند تا چیز توی 50 سال اخیر دیولپ شد و بزرگ شد و رشد کرد. یکی توان ذخیره دیتای ما که تو مغزمون ذخیره میکنیم، تو تکنولوژی هم شیوه‌های مختلف دیتا در واقع ذخیره کردن دیولپ شد. حالا دیگه الان خیلی راحت حجم خیلی عجیب غریبی از دیتا توی در واقع میتونه فضای فیزیکی کوچیک به بهترین شکل و استیبل ترین شکل ذخیره بشه. دیگه از مغز انسان من قطعا هیچ وقت دیگه به جای رسیده که شاید 50 سال پیش خیلی عجیب بود، دیگه الان هممون قبول داریم که یه فلش مموری احتمالاً خیلی ریلایبل تر چیز توش ذخیره میشه تا مغز من. واقعا ممکن فردا یادم بره ولی فلش همیشه. همین اتفاق احتمالاً برای چیزام میفته دیگه، برای مثلا قدرت پروسس مغز ما الان برامون خیلی عجیب شد باشه که یه چیزی بیاد از انسان خیلی بهتر بتونه مثلا این چیزای پیچیده‌ای که ما حالا بعضا ممکنه بگیم حس ششمم، یه چیزایی از مثلا دیتاهای مختلفو میگیرم پروسس میکنم یاد میگیرم اینا، ولی احتمالاً این اتفاق میفته و خیلی بهتر از انسان هم شاید بتونه انجام بده. ولی چیه که هنوز مثلا تو این 50 سال اونقدر به این شکل رشد نکرده؟ مثلا شما فرض بکنید انسان به جز قدرت ذخیره دیتا پروسس تو مغزش چیکار میتونه بکنه؟ میتونه ببینه، میتونه بشنوه و میتونه با دستش کارهای ظریف انجام بده. خب آیا تو این 50 سال همونقدر پیشرفت تکنولوژیایی که این کار انجام بدن به شکلی که الان اینقدر راحت و ارزون در دسترس باشن داشتیم؟ من فکر نمی‌کنم. یعنی کاری که مثلا چشم انسان میتونه انجام بده که حالا جمع آوری ایمیج هست، مثل دوربینا. حالا فرض کنید دوربین خیلی مثلا ددیکیت و خفن و خوب، آیا باز مثل چشمه که میتونه مثلا روی یه بدنی همینجوری راحت حرکت کنه، همه جا بره بپره بیاد بالا بیاد پایین و در آن واحد مثلا اینو بیاد در واقع بذاره کنار 4 تا چیز دیگه که از گوشش میشه؟ نه. یعنی من احساس میکنم مثلا الان دیتا گدرینگ چالشه مثلا خیلی مهمی میاد میشه کم کم و 20 سال دیگه قدرت انسان ها که مثلا خیلی میتونه در واقع ارزش افزوده خاص رو برای افیشنسی به انسان بده اینه که بتونه خوب دیتا گدر کنه. انسان به عنوان یک در واقع کسی که میتونه در آن واحد ببینه، بشنوه و اینپوت های مختلف با حواس مختلفش بگیره و بر رو اون تصمیم گیری بکنه، این احتمالاً اینو 10 سال دیگه هنوز تکنولوژی نتونسته، چون تا الان این سایدش اونقدر پیشرفت نکرده. الان با مجبور در واقع ریلای بکنه مثلا ای آی روی دیتا هایی که بهش میدن. حالا این دیتا کجا گدر میشه؟ آیا ما چیزی مثل انسان داریم که بتونه در آن واحد انواع و اقسام اینپوت دیتایی رو بگیره بذاره کنار هم پروسس کنه؟ هنوز اینو نداریم. پس احتمالاً در 10 سال آینده 20 سال آینده اون چیزی که خوبه من اینوست کنم روش، یاد بگیرم، کار کنم، چیزایی که از این به این جنبه انسانی من و به این توانمندی انسان توجه میکنه، به علاوه کارهایی که من با کار ظریفی که حالا ما بهش میگیم فاین موتور با دستم انجام میدم. مثلا کارهایی که فرض بکنید الان ما اگه بخوایم تکنولوژی که شده مشابهش داشته باشیم، باید یک ربات خیلی در واقع دقیق پیچیده در واقع گرونی رو احتمالاً داشته باشیم. هنوز این توانمندی کارهای فاین موتور چیزی نیست که ارزون در اختیار باشه توی تکنولوژی. پس احتمالاً 10 سال دیگه هر چقدر ای آی بتونه همه کار بکنه، آره شاید تشخیص بیماری رو من واقعا احساس میکنم قطعا از یک پزشک بهتر میتونه انجام بده ای آی 20 سال دیگه. یعنی خیلی عجیب میدونم که 20 سال دیگه یک انسان بیاد بگه من بهتر از ای آی مثلا میتونم تشخیص بدم اگه دیتاها کامل بهم داده بشه. ولی اصلا عجیب نمیدونم که یک جراحی خیلی ظریفی که تو جراحی فقط فاین موتور هم نیست دیگه، تو مثلا باید
همزمان بشنوی صدای مانیتوری که ضربان قلب بیمار رو میزنه، همزمان ببینی، همزمان حواست باشه که مثلا دستیارا دارن چیکار میکنن، نرس چجوریه، آیا چیزی کم و زیاد، یعنی تو در آن واحد همه حواستو به کار ببری، فاین موتورت هم به کار. اینو عجیب نمیدونم که مثلا این کارو نتونه ای آی هنوز اون موقع انجام بده. این حالا تصور من از در واقع اون اتفاقی که در ای آی میفته و اینکه ما چیکار میتونیم بکنیم و آیا توصیه میکنم؟ بله حتما توصیه میکنم که آدما این فکرها رو بکنن، چون مستقیما داریم زندگیش میکنیم. بخشی من صداتون رو ندارم، یه لحظه من فکر میکنم. نه اوکی، مال من بود، من خودم میوت کرده بودم. آها ببخشید. ما مثلا بعضی ما فکر می‌کنیم که توی هوش مصنوعی مثلا یه اتفاقات عجیبی، یه دانشمندی اون پشت نشسته داره یه سری اطلاعات عجیب غریب آخر اسپید اوت میکنه میده بیرون، در اصل که این آخر این هوش مصنوعی هم همین کاری که الان ما داریم میکنیم که به قول خودت داری میگی وقتی مثلا یه نفر انسان داره عمل جراحی انجام میده روی آدم دیگه، ما انسان‌ها یه قدرتی داریم که خیلی سریع میتونیم تمام این مسائل رو با لایه‌های مختلف کامپلکسیتی سریع رو هم درکشون بکنیم. این اتفاقی که داریم ما روی ای آی داریم به مغز خود انسان هم نگاه میکنیم و داریم سعی میکنیم که بفهمیم که خود ما چجوری این کارو میکنیم که بعد بریم به ای آی هم یاد بدیم. یعنی برام چیزی که توی داستان ای آی خیلی جذاب بود یا نتیجه گیری فیلم وستورد مثلا بود، این بود که در آخرش با این ساختن این هوش‌های مصنوعی ما به انسان یعنی چه، انسان بودن یعنی چه بودن داریم پی میبریم. و به نظر من جذابیتش اینه. به نظر من 20 سال خیلی دیگه زیاده الان با این سرعتی که من دارم میبینم. آره مثلا الان تا 4-5 سال دیگه اتفاقات خیلی عجیب غریب‌تری میفته. حتی من شاید فکر کنم دیگه دیاگنوستیس بخوای بکنی یا بخوای مثلا ببینی مشکل یه چیزی چیه، بیشتر از قبل دیگه پردیکت، یعنی اگه مثلا تو بتونی داشته باشی مثلا این با نانو تکنولوژی مثلا توی بدنت با هم اندازه گلبولای قرمز اینا تو بدنت باشن، اصلا دیگه نمیرسه به دیاگنوز، اصلا تو از قبلش همه اینا رو دیگه میدونی. ولی کلا خب بحث خیلی بزرگ و بحث خیلی جالبی و بحث من یه چیزی بگم سوهل، ببخشید اینو خیلی دوستم. تو به نظرت الان ما مثلا بچه که بودیم خیلی فکر میکردیم بزرگ بشیم دوست داریم چی بشیم؟ گفتیم دوست داریم یه آدم مثلا دانشمند خیلی خفنی که تحلیلای خفنی میکنه، مثلا مثل فرض کن پوارو مثلا، اینا میتونه چیزای آنالیز و پروسس های خفن داشته، باهوشه، مثلا این شکلی برای ما خیلی ولیو بود. دوست داشتیم بزرگ بشیم این مدلی بشیم. به نظر 10 سال دیگه بچه‌ای که به دنیا میاد اون موقع مثلا ازش بپرسی دوست داری بزرگ میشی چی بشی، در حالی که داره این همه تکنولوژی میبینه که با ای آی داره خفن ترین پروسس ها رو انجام میده، آیا اصلا ممکنه بگی که من بزرگ میشم دوست دارم یه کسی باشم که خیلی خفن تحلیل بکنه؟ من فکر نمی کنم. یعنی من اصلا احساس میکنم دیگه آدم ما شاید 50 سال پیش انسان هایی که میتونستن حافظه خوبی داشته باشه خیلی والیوبل بودن، چون هنوز حافظه تو تکنولوژی چیز نشده بود اینجوری راحت. کسی که میتونست کلی کتاب حفظ بکنه و تو خاطرش باشه خیلی در واقع این یک ولیو بزرگی داشت. بعد از یه مدتی تو نسل ما دیگه حفظ کردن و ذخیره دیتا خفن نبود. ما چیکار کردیم؟ گفتیم نه بابا این که حفظیه که کار نداره، ما تحلیلمون ما مثلا خیلی میتونیم خوب فکر کنیم و اینو. الان احساس کنم دیگه اینم تو نسل بعد اصلا شد بی‌معنی بشه، یعنی دیگه یه چیز دیگه بشه. مثلا شاید این چیزی که ما اصلا آدم باهوشی که ما الان آدم خفن میدونیمه اصلا دیگه معنی به چی میگفتی باهوش؟ مثلا چرا الان ای آی 100 برابر این داره مثلا یاد میگیره و مثلا تحلیل میکنه، دیسیژن میک میکنه و غیره. نمیدونم این خیلی باحاله. اینو حالا گفتم اینجوری بپرسم. و ببین به نظر من اتفاقی که میفته اینه که من فکر کنم موقعی که ما به دنیا اومدیم ما قدرت تصورمون خیلی خیلی محدود بودش. ما در حد همین که دکتر بشم، مهندس بشم تونستیم رویا پردازی بکنیم، به خاطر اینکه هنوز کارهای بیسیک داریم انجام میدیم، بتونیم مثلا یه جسمی از یه جا بذاریم یه جای دیگه یا از این کارهای این تیپی بکنیم. ولی مثلا من اگه الان به دنیا می اومدم و مثلا میدیدم که مثلا با میدجورنی و ای آی یه استوری درست میکنن و
چون قدیم تو مثلا می‌خواستی الان فیلم بسازی و اینا، همین الان هم بخوای استوری بورد باید داشته باشی، تیکه تیکه باید فریماتو باید همه رو درست بکنی و اینا. من فکر می‌کنم اون موقع مثلا سختم بود بچه بودم بگم مثلا من می‌خوام فیلم ساز بشم، ولی الان وقتی دیگه این تیپ کارهای بیسیک اولیه نیست، من فکر میکنم تازه اتفاقا انسان میتونه رؤیا پردازی بکنه، بگه حالا که من صرفاً برای انتخاب شغل و کاراکترمو پیدا کردم بدونم که نیاز حتما ندارم دکتر بشم، یعنی این کارهای این تیپی دیگه داره توسط AI داره انجام میشه، من احساس میکنم تازه قدرت کریتیویتیت میزنه به صف که اوه چقدر کارهای باحال هست که میشه کرد. میدونی از ساختن باشیم بریم ماه هستن سیاره رو اصلا یه اسکیل دیگه. یه اسکیل دیگه اصلا مالتی پلنتری اصلا باشیم ایستگاه‌های فضایی بزنیم حتی و وسط ایستگاه‌های فضایی مثلا حالا پادهای استراحت بزنیم مثلا. میدونی من احساس کنم تازه یه مقداری الان ما انسان‌ها داریم تازه به مرحله‌ای میرسیم که بتونیم یه کمی رویا پردازی بکنیم. یعنی شاید تا قبل از این قضیه رویا پردازی‌ها یه مقداری شوخی بود، میدونی، چون همش اسکیل کارایی بود که باید به هر حال انجام میداد. 90% تایم تو باید کارهای روتین رو می‌کردی. آره دیگه. ما تا الان مکانیکال تورک امازونیم، یعنی تمام تسکایی که داریم انجام میدیم تسکای این تیپیه، ولی یواش یواش فکر میکنم دیگه میتونیم یه مقداری بزرگتر فکر بکنیم. رضا دمت خیلی گرم. من نگران اینترنت هم هستم که هدف اینترنت دم شما گرم قطع نشه و میدونم دیر وقت دیر وقت هم احتمالاً هست و اینکه خیلی هم دمت گرم، خیلی صحبت جالبی بود، خیلی من تو فکر رفتم و اتفاقا کارهای باحالی که میشه کرد و داشتم، چون توی پلتفرم ما هم خیلی این پوزیشن دیتا ساینس جذابه به خاطر اینکه ما با یک کامیتی پلتفرم داریم توی کانادا که عملاً سورس تمام اطلاعات و اکشن‌ها و سوالات و جواب و کامنت‌ها و اینا همه اون توه و منتظریم حالا بعداً توی یه اسکیل دیگه ما هم ببینیم با این دیتا هامون چه کارهای جذابی میتونیم بکنیم. همین الان هم ما خودمون مدل‌های چت جی پی تی و اینا رو ایمپلیمنت کردیم. برمودو میگی دیگه همون کار خودتونه. آره. که بتونیم حتی چت جی پی تی بتونه ازش استفاده بکنه و بتونه دیتایی که از کامیونیتی خود یوزرهای خود جمع کردیم حتی بیاره و از یه دیتا سورس جدیدی داریم بهش اضافه میکنیم و کلا این پوزیشن دیتا ساینتیست برام هم خیلی به زودی جذاب خواهد شد. ولی با این اوصاف باز دمت گرم. حالا باید به زودی چکین میکنم دوباره یه بار دیگه ببینم یه سال دیگه ببینم کجایی. ان شاءالله. خیلی خیلی ممنونم ازت سهیل. ببخشید من خیلی حرف زدم، از بیننده‌ها و شنونده‌ها عذرخواهی میکنم. فکر کنم من یه ذره تو این اپیزود در واقع پادکست سهیل زیاد صحبت کردم، ولی ان شاءالله که باشم که مفید بوده باشم. دمت هم گرم. باهات دوباره در تماسم. فقط قطع نکن وقتی من اینجا قطع میکنم. چشم، ممنون.